بسم الله الرحمن الرحیم. اتاق بازرگانی یکی از قدیمی ترین نهادهای بخش خصوصی است که از ابتدای تأسیس تا همین چند سال اخیر میتونست عنوان پارلمان بخش خصوصی رو یدک بکشه، اما در چند سال اخیر اتفاقاتی رخ داده که تصور فعالان اقتصادی این هست که این اتاق به انحراف کشیده شده و نمیتونه همانند سالهای قبل، همانند یک قرن قبل، عنوان پارلمان بخش خصوصی رو به یدک بکشه. امروز در خدمت دو تن از اعضای محترم اتاق بازرگانی هستیم تا به این موضوع بپردازیم که چه اتفاقاتی یا چه انحرافاتی در عملکرد و رسالت اتاق بازرگانی رخ داده که این اتاق نمیتونه به تکالیف خودش عمل کنه. خب هر دو بزرگوار، خیلی خوش اومدید به روزنامه فرهیختگان. یک سلام علیکی با مخاطبین ما داشته باشید تا من بحث رو شروع کنم. خب عرض سلام دارم، من سید حمید حسینی هستم، از اعضای قدیمی اتاق تهران و اتاق ایران، و خوشحالم که امروز بتونیم ابعاد و زوایای اتاق و چالشایی که اتاق باش مواجه هست و مطرح بکنیم. به نام خدا، من سید حسین معروف هستم، عضو 5 دوره هیئت نمایندگان اتاق ایران و اتاق بوشهر، 2 دورم رئیس اتاق بازرگانی بوشهر بودم و خیلی خوشحالم که در خدمتتون هستم. امیدوارم که بتونیم بخشی از موضوعات مربوط به اتاق بازرگانی رو امروز کنکاش کنیم، گفتگو کنیم و امیدواریم که منتج به نتیجه بشه. انشالله. هر بزرگوار، خیلی خوش اومدید. با اجازتون من از آقای دکتر حسینی به سوالم رو شروع کنم. آقای دکتر حسینی، یک مقدمی از فلسفه شکلگیری اتاق بازرگانی بفرمایید تا مخاطبین ما و افرادی که خارج از اتاق بازرگانی هستن بتونن این نهاد وظایفش، رسالتش چی بوده و چی هست؟ خب اتاق نهاد بخش خصوصیه که برای حمایت از فعالیت‌های بخش خصوصی در تمام دنیا شکل گرفته و اسمش هم فقط اتاق بازرگانیه دیگه، مثل ایران ما اتاقای دنیا چمبر آف کامرس هستن. میگن بازرگانی مشمول همه فعالیت‌های اقتصادی دیگه هم خواهد شد. اتاق در ایران به قولای خاموشی همیشه میگفت دولتی ترین نهاد بخش خصوصیه و خصوصی ترین نهاد بخش حاکمیتی، یعنی به نوعی ضمن اینکه نهاد بخش خصوصی به خاطر اینکه قانونش در مجلس مصوب شده و حضور در نهادهای حاکمیتی، به نوعی هم نهاد حاکمیتی محسوب میشه و شورای عالی نظارتی داره که برش نظارت میکنه که عمدتاً وزرای اقتصادی دولت هستن و اولین مأموریت چند بوده مثلا مشاور قوای سه‌گانه باشه، ولی در طولی سالها بعد از مخصوصا بخش از بعد از خصوصی سازی وظایف و اختیاراتی که به اتاق داده شده دیگه اتاق فقط جنبه مشورت نداره، بلکه اتاق در بسیار از ارگانهای حاکمیتی حضور داره. بحث تشکلها به اتاق واگذار شده، رتبندی به اتاق واگذار شده، بررسی قوانینی که موانع فعالیت اقتصادی است به اتاق واگذار شده، بحث حضور در به اصطلاح شورای اقتصاد، حضور در پول و بانک، حضور در خصوص سازی، در همه اینا اتاق الان صاحب کرسی شده و لذا اتاق الان واقعا نمیتونیم بگیم فقط یه نهاد بخش خصوصی، نهادی است که تنگاتنگ با قوای سگانه کشور در ارتباط است. یه شورای گفتگو داره که قوای سگانه میان و اونجا موضوعات مورد بحث و گفتگو قرار میگیره، بعضا تصمیم گیری میشه. ولی چیزی که اتاق متمایز میکنه، اتاقا دو تا ویژگی خاص خودشون دارن، یکی عضو محورن، یکم مطالبه گرن. در دنیا اتاقی که هر اتاقی که بیشتر عضو داره، بیشتر مورد حمایت اعضاش هست، میتونه در ارتباط با حاکمیت میتونه بهتر از جایگاه بخش خصوصی دفاع کنه. بچه هر چی بیشتر مطالبه گیری کنه، اعضا بیشتر بهش گرایش پیدا میکنن و در اتاق حضور پیدا میکنن. متاسفانه اتاق فعلی که ما الان هستیم، در این اتاق جریاناتی که 7-8 سال گذشته در اتاق اتفاق افتاده، هم اتاق عضو محوریش دوچار مسئله شده. یعنی اگه امروز بگن آقا اجبار نداره کسی عضو اتاق بازرگانی بشه، صاحبان کارت بازرگانی بگن آقا میتونی
عضو اتاق باشی میتونی نباشی، من میگم شاید 70% اتاق ریزش بکنه، چون اتاق خدماتی به اعضاش نداده که اعضاش به خاطر اون خدمات بیان عضو اتاق بشن. الان اجبار قانونی هست، اونی که میخواد کارت بازرگانی بگیره، اونی که میخواد کار حمل نقل بکنه، اونی که میخواد برند ثبت کنه باید بیاد توی اتاق عضو بشه یا باید بیاد کارت بازرگانی بگیره. توی بحث مطالبه گری هم خب اعضا به شدت منتقد اتاق هستن که چرا اتاق در برخورد با مسائل مشکلاتی که در دولت، در مجلس، در قوه قضاییه ایجاد میشه، اتاق چرا موضع منفعل داره، اتاق چرا نمیتونه مطالبه گری بکنه. لذا نقد جدی که بر اتاق هست، میگن اتاق سه تا ماموریت بهش واگذار شده بود، یکی اینکه نمایندگی کنه بخش خصوصی رو برای رفع موانع تولید، دو صدای بخش خصوصی باید باشه، حالا حداقل بخش خصوصی حقوقی جامعه، ما نمیتونیم بگیم اتاق همه بخش خصوصی، نه اتاق اشخاص صنف‌ها توی اتاق اصناف هستن، اتاق تعاون داریم، ولی بخش حقوقی کشور عمدتا در اتاق بازرگانی متمرکز هستن که عمده فعالیت اقتصادی کشور بس دو اتاق، لذا وزن و جایگاه اتاق به نسبت دو تا اتاق دیگه بیشتر میتونه باشه. خب پس یک کارش بوده که نمایندگی کنه، صدای بخش خصوصی باشه، دو وظیفه داشته باشه، توانمندسازی کنه اعضاش و تشکل‌ها رو، یعنی مأموریتش بوده است که با کلاس‌های آموزشی، با کارهای تحقیقاتی، کارهای مطالعاتی، بررسی بازار، گردآوری اطلاعات حمایت کنه، توانمندسازی کنه. سوم وظیفه‌ش شبکه‌سازی و بازارسازی برای اعضاش بوده، نه توی زمینه تو بازار داخل کاری انجام داده که بیاد اقتصادهای استانها رو، اتاقهای مختلف و ظرفیتاشون و همدیگه معرفی کنه، باعث تعادل تجاری بشه، نه در خارج از کشور توی سه تا زمینه کار کرده. لذا اتاق الان به شدت کارکردش مورد نقد اعضای اتاق، مورد نقد تشکل‌های، مورد نقد اتاقای مشترک، مورد نقد مجلس، وقتی مجلس در تاریخ تفحص اتاق برای اولین بار در تاریخ وارد میشه نشون میده که مجلس نقد داره، یا دولت میآید، شورای نظارت میآید، حسابرسی بر اتاق، سازمان حسابرسی مأمور میکنه از اتاق، از عملکرد اتاق، هم صورتهای مالی اتاق گزارش دهی کنه، نشون میده که دولت، مجلس، تشکلها، اتاقای مشترک و اعضا از عملکرد اتاق رضایت ندارن. الان که بحث انتخابات آینده است، همه انتظار دارن که اتفاقاتی بیفته و این باز بشه، این ریشه تحول، این ریشه این ضعف اتاق و انفعال اتاق به اصطلاح بررسی بشه که ایشالله ما بتونیم اتاق آینده حداقل اتاقی باشه که بتونه برای ارتقا جایگاه بخش خصوصی کمک بکنه. حالا تلاش شد که قانون اتاق هم اصلاح بشه بعد از سالهای سال، و کمیسیون اقتصادی مجلس هم یک سال هست، بیش از یک سال هست، نزدیک کنیم سال روی موضوع کار کرد، ولی با توجه تراکمی که در مجلس هست و طولانی شدن بررسی ماده به ماده قانون اتاق، متاسفانه هنوز نهایی نشده. هفته گذشته ما تقریبا آخرین جلسه ها رو داشتیم که دیگه بره بیفته در کانال کمیسیون اقتصادی، مصوب بشه بره مجلس، ولی قاطعا به انتخابات این دوری این اصلاح قانون اتاق نخواهد رسید. بله درست. یکی از نمونه های قابل تعاملی که خب انحراف اتاق بازرگانی از وظایف اصلی خودش رو نشون میده، گزارشی بود که در فرهیختگان منتشر شد با عنوان 1500 میلیارد تومان در اتاق گم شد. شما خیلی نقد داشتید اون موقع به اتاق بازرگانی و خیلی تاکید داشتید که این اتفاقات واقعا رخ داده، اما خب هیئت رئیسه اومدن این بحث رو میخواستم واقعا نمیدونم به انحراف بکشن یا هر چیزی، گفتن که این توطئه علیه بخش خصوصی هست و به این مسائل خیلی دامن زدن. اما خب اخیرا یه اصلاحیه‌ای در بودجه اتاق بازرگانی اتفاق افتاد، فقط 437 میلیارد تومان از یکی از اتاقهای استانی به حساب اتاق واریز شد. در این خصوص یکم بیشتر توضیح بدید که بالاخره اون گزارش صحت داشت صحت نداشت از نظرشون. اصلا بودجه 1401 و 1000 میلیارد بسن، اگر ادعای اونا درست بود که بودجه 1000 میلیارده نمی بسن. بله. گفتن همه درآمد ما 250 میلیارد تومانه. بله. عرض به حضورتون، من به نظرم میاد که در واقع بحث و گفتگوهای منتقدین اتاق با اتاق
بایستی در یک جایگاهی فراتر از این دو مجموعه مورد قضاوت و رسیدگی قرار می گرفت و طبق قانون اتاق هم جایگاه شورای عالی نظارت بر اتاقه. متاسفانه شورای عالی نظارت بر اتاق منهای این مقطعی که فعلا حالا یه تلاشی دارن میکنن که آیین نامه رو اصلاح کنن به جهت انتخابات آتی اتاق، به رسالت خودش تا به امروز عمل نکرده. در قانون اتاق هست که شورای عالی نظارت بایستی حداقل سالی دوبار تشکیل جلسه بده، حداقل سالی دوبار. سالهایی بوده که اصلا شورای عالی نظارت جلسه ای تشکیل نداده. خب در یک وضعیتی که نظارت بیرونی و مستقلی بر اتاق وجود نداره، گرچه نظارت شورای عالی نظارت رو هم بنده نظارت کاملا مستقل نمیدونم، در جایی که سه عضو شورای از 7 نفر اعضای شورای عالی نظارت از هیئت رئیسه اتاق ایرانن، یعنی اینکه اصلا مطلقا مفهومی نداره، یعنی من نمیتونم ببینم در کدام یک از نظامنامه های حقوقی دنیا یه دستگاه خودش بر خودش نظارت کنه. نظارت بایستی لاجرم و لابد بایستی بیرونی باشه، یعنی مطلقا نبایستی او دستگاه خودش بر خودش نظارت کنه. تارز منافع میشه دیگه. تارز اصلا 100% تارز منافع است. خب حالا یه اتفاق افتاده، همین شورای عالی نظارت با همین ترکیبش رو هم ما قبول داریم، هیچ کس از شورای عالی نظارت نیومد به ما بگه آقا شما دارید چی میگید. یعنی تا به امروزی که ما نشستیم اینجا و 3 ساله که ما بحثای انتقادی اتاق رو داریم، هیچ کس از شورای عالی نظارت مطلقاً از منتقدین اتاق دعوت نکرده که بیاد مدارکتون رو ارائه بده ببینم چی میخواید بگید. ها؟ بله. و وقتی یه فضای اینجوری باشه میگه خودگویی خودخندی، عجب مرد هنرمندی. ما میگیم 1500 میلیارد فرمودید که فرشتگان گفت نیست، اونم میگه هست. حکایت مولا نصرالدینه، گفت مرکز زمین کجاست؟ گفت همینجایی که من ایستادم یه متر کن. وقتی صاحب ادعا خودش مدعی العموم میشه، خودش قاضی میشه، خودش مجری حکم میشه، از داخلش چیزی در نمیاد. کدوم نهاد مستقلی اومد بگه این اتاق بازرگانی چه ترک فعلایی داشته؟ مگه ما با نواده اقتصادی مصاحبه‌های مفصلی نداشتیم در زمینه اینکه انحراف در وصول و انحراف در هزینه ماده 77 قانون برنامه 5 و ماده 13 قانون احکام دائمی وجود داره؟ یه نفری باید اینجا پیدا میشد بگه آقا شما دارید چی میگی؟ این همه دستگاه نظارتی داخل این مملکت، شما آمدید طبق قانون خاص، یعنی نه طبق بحث عضو محوری که آقای دکتر حسینی فرمودن. ببینید اگه یه سازمانی سازمان کننده ای باشه، اعضا راغبن میرن پول اضافه هم بهش میدن، میگن این رو بگیر ما رو اداره کن، اقتصاد رو اداره کن. به ضرب و زور قانون و قانونگذار آمده از اعضاش پول گرفته و اگه این پول رو نگیره کارت بازرگانی عضوش رو تمدید نمیکنه، بربر پروانه کسبش. خب این پول نبایستی از یه جایی نظارت بشه؟ یه دستگاهی، یه کسی نباید بیاد بگه آقا این پولی که ما برای شما گذاشتیم تکلیف هزینه کردش هم مشخصه، شما چیکار کردین؟ تا به امروز خدا وکیلی یکی از این همه دستگاهی نظارتی بیشمار این مملکت بیان بگن در رابطه با همین یه قلم سوال کردن جوابی که گرفتن چی بوده و قضاوتشون چیه؟ ها؟ این پول بالاخره این پولی نیست که از جیب عضو اتاق بره، که اعضایی که این پول رو عمدتاً پرداخت میکنن بنگاه‌های بزرگ اقتصادیه. شاید یه چیزی حدود مثلا بگم از 50,000 عضو اتاق یه چیزی حدود 400 تا عضوشن که این تأمین مالیه رو دارن انجام میدن، وارد کننده و صادر کننده، وارد کننده و صادر کننده، مجتمعهای پتروشیمی، پالایشگاه ها، بزرگا رو دارم عرض میکنم، فولاد، مبارکه، ذوب آهن، بزرگا، واحدهای بزرگ، حتی واحدهای بزرگ بخش خصوصی هم پرداختاشون نهایتا در یک سال بیشتر از 5 میلیارد تومان نیست. اینی که بنده دارم عرض میکنم، یکی از دوستان خود ما که شرکت بورسی داره باعث افتخارم است، ما هم افتخار میکنیم که یه واحد بخش خصوصی، میگه آقا مثلا من خودم به تنهایی 5 میلیارد دادم. من به نظرم میاد بزرگترین بنگاه های بخش خصوصی داخل اعضای اتاق بازرگانی ارقام قابل توجهی نمیده. این ارقام عموما از شرکت های مربوط مشهور به خصولتی ها داره، نهادهای عمومی، یعنی عملا دولت داره پول رو میده، دولت داره از جیب این شرکت ها، از جیب خودشون که نمیدن، که از جیب مصرف کننده ایرانی دارن میدن. این باید صیانت بشه، این باید نظارت بشه، توجه فرمودید؟
ما این همه گفتیم هیچ. همین ماجرایی که در رابطه با 1500 میلیارد نوشته شد، مگه اتاق بازرگانی نیومد این کار کرد؟ کرد یا نکرد؟ رقمی رو قبول نکرد، ارقام رو تنزل داد به منتهی درجه خودش. 437 میلیاردی که داخل متمم بودجه یک شنبه گذشته اتاق ایران آمده که با چه دلیل خیلی من میگم مضحکه. سیستم کارت بازرگانی او اتاق نپیوسته به سیستم هوشمند کارت. یک سال من مدارک اینا رو دارم، من هر چیزی که دارم اینجا خدمت شما عرض می‌کنم مستنداتش موجوده. یعنی هر کسی گفت این اتفاق نیفته، من میگم این سندش، سندم خود اتاق بازرگانی داده. توجه فرمودی؟ توی یکی از این سالا فکر میکنم 95 یا 96 بود، حسابرس اتاق صورت‌های مالی اتاق بازرگانی رو مشمول بند حسابرسی کرد. یکی از مواردی که در واقع این اتفاق افتاد، اعلام کرد که اتاق تهران به سیستم مالی متمرکز اتاق ایران نپیوسته، اتاق تهران نپیوسته، شد بند حسابرسی. خب شما الان که دارید میگید یه اتاق دیگه هم که نپیوسته بوده، اولا او حسابرسی که او تهران رو مشمول بند کرد و او اتاق شهرستان رو نکرد، و بعد بیاد جواب بده. اینا همش سوالها. یک اگه یه دستگاه نظارتی باشه باید بیاد امروز بگه آقای درست میگه، خراب میگه، آقا حرفی که دارم بنده میزنم یا محکمه پسند هست یا نیست. توجه فرمودید؟ این نکته میجا بگم، اصفهان و تهران خب بالاخره صنعتی ترین استان های کشور هست، بله. بزرگترین هلدینگ های بیشترین وصولی هم از همینجاست، باید همینجا باشن دیگه. بله بله بله. البته استان دیگه هم الان ما داریم، من خودم مدرک دارم از یه اتاق شهرستان، اینا رو نمیتونم بدم به اتاق ایران چون رسیدگی صورت نمیگیره، میره تو فاز ماسمالی، توجه فرمایید، فاز مالک کشی. نمیشه اینجوری که من یه اتاق شهرستان سراغ دارم 60 70 میلیارد تومان پول اتاق ایران رو مستقیم ریخته به حساب خودش. این رو من مدارکش دارم. میخوام رسیدگی کنن. من اطمینانی به آدم‌ها ندارم در رسیدگی. چون نوع عملکردشون نوع عملکرد اصلاحی نیست. توجه فرمودید؟ نوع عملکرد مالک کشی اینجوری نمیشه که. خب امروز 437 میلیارد تومان اونجا مشخص شده با یه دلیل واهی. من اون دلیل رو اصلا نمیتونم قبول کنم. که یه اتاق به سیستم کارت و بازرگانی و هوشمند نپیوسته بوده، مگه میشه؟ مگه داری مثلا همچی چیزی؟ چرا حسابرسی رو بنده حسابرسی نکرد این تهران؟ این هم یه نوع مالکشیه، این هم فقدان نظارته، این هم لاابالیگری در امور مالیه. توجه فرمودید؟ خب بایستی اینا به قاعده بشه، یه نفری هم بایستی بیاد اینجا نظارت کنه. بالاخره وقتی ما داریم یه حرفی رو میزنیم، یه نیروی بیطرف باید بیاد بنشینه قضاوت کنه، بیاد بنشینه و این نهاد رو نظارت کنه. حکایت چند هزار میلیارد تومان پول آقای عبداللهی که ما میگیم نظارت نشده. خب نه در جای خودش هم نشده. حالا خیلی جالبه ببینید، موضوعی که من دنبال کردم چندین ساله، از همون سال 92، من سال 91 به رئیس وقت اتاق نامه نوشتم که شما حق ندارید در وصول وجهی که قانون گذار گفته برید وصول کنید، برید اعمال تخفیف کنید. تخفیف رو خود قانون گذار باید انجام بده. این اصلا دیگه این از بدیهیات قانون گذاری توی مملکته. می شود سر چهارراهی مثلا گفتن آقای چراغ قرمز، قانون راهنمای رانندگی هم گفته وقتی قرمز شد همه باید بایستن. توجه فرمودید؟ بعد یه مأمور بزرگواری که ایستاده اونجا بگه نه من دلم میخواد مثلا 70% این ماشینا تو قرمز رد شن، میتونه همچی کاری بکنه؟ همچی مأموری دخل و تصرف کنه در قانون مثلا راهنمای رانندگی کشور؟ نمیشه. این قانونگذار آمده گفته آقا ایکس مبلغ رو باید بگیری، هیئت رئیسه اتاق ایران به اساس مستنداتی که بنده دارم میگه 70% تخفیف. عنوانش چی؟ یه مستمسکی هم پیدا کردن، سال حمایت از تولید. خب سال حمایت از تولید به همون قانونگذار برو بگو که این مبلغه سنگینه، تعدیلش کن. ولی نه که تو تعدیل کنی، این که اینجوری نمیشه که سنگ رو سنگ بند نمیشه که هر قانونی رو مجریش بیاد تعدیل بده. میشود همچی چیزی؟ یه بزرگواری از تو خود مجلس شورای اسلامی به من جواب بده، قانون مصوبه مجلس و قانون بودجه رو میتونه سازمان مجری و وصول کننده تعدیل بده؟ اینو نمیبرن دیوان محاسبات مجازاتش کنن؟
آقا یه نفر بیاد به من جواب بده، آقا یک سازمان نظارتی بیاد بگه این کار درست بوده یا غلط، تو را به خدا این رو پخش کنین آقایون سازمان نظارتی این مملکت. به اتاق بازرگانی گفتن 1 در 1000 فروش اعضات رو بگیر، بر اساس سند رسمی که تو دست بنده است هیئت رئیسه اتاق بازرگانی آمده گفته هر کی میخواد بگیره اتاق شهرستان 70% تخفیف. یکی بیاد به من میگه این کار درسته یا غلط؟ همین یه سال دادن تخفیف 70% توسط اتاق بازرگانی در وصول وجوه موضوع ماده 77 قانون برنامه 5 توسعه درست است یا غلط؟ دو، در بحث هزینه ها قانونگذار آمده عنوان مشخص کرده، آمده چی گفته قانونگذار؟ قانونگذار آمده گفته که این پولی که میگیری ماده 77 رو باید 1 تقویت تشکل‌های خصوصی و توسعه اونها رو انجام بدی، کمک به انجام وظایف مقرر در بند دال ماده 91 قانون نحوه اجرای سیاست‌های کلی اصل 44 رو باید انجام بدی، این عین قانون، عین متن قانون ها، متن ماده 77، ارائه خدمات بازاریابی، مشاوره‌ای و کارشناسی. آیا اتاق بازرگانی با این میتونسته ساختمان بسازه؟ با توجیه آقایون حتما میتونسته. میتونسته باش ماشین بخره؟ حتما. میگه مثلا ما می‌خواستیم سیاست کلی اصل 44 رو انجام بدیم، بعد با ماشین تو خیابونا میچرخیدیم. اما احتمالاً توجیهش اینه دیگه. خدمات بازاریابی، مشاوره، کارشناسی. ما داریم میگیم ترک فعل اتفاق افتاده. باز یه نفر دیگه بیاد به ما بگه که یه دستگاه نظارتی محترم این مملکت از دستگاه‌های متعدد نظارتی بیاد بگه آیا اتاق بازرگانی میتونسته این رو وارد درآمد خودش کنه؟ در تمام بودجه های سنواتی که دادن و تفریق بودجه، این درآمد، این پول درآمد اتاق محاسبه شده، عنوان درآمدی گرفته، در حالی که عنوان درآمدی نداره، اتاق امین بوده، طبق ماده 77 از اعضا بگیره اینجا هزینه کنه، برده در منابع درآمدیش گذاشته، همه کاری باش کرده نمیتونسته بکنه. ما بحث اون اینه، خیلی خیلی روشن. آقا یه دستگاه نظارتی شریف و بزرگوار این مملکت به من بنده کم سواد بیاد این رو یاد بده، خود اتاق بازرگانی مطلقا الان بلند میشه چاپ پخش کردید فوری شروع میکنه تکذیب میکنیم اله میکنیم بله میکنیم، تو در جایگاهی نیستی که این کار رو انجام بدی، یه دستگاه نظارتی باید بیاد این کار رو انجام بده. متاسفانه بابا یه مشکلی هم روبرویم، این رو هم من خواهش میکنم منعکس کنیم. یه قانون ما داریم داخل این مملکت از بهمن 98 به تصویب رسیده، قانون ارتقاء سلامت نظام اداری مبارزه با فساد. اتاق بازرگانی اونجا به عنوان مؤسسه خصوصی عهده‌دار خدمات عمومی معرفی شده و از مؤسسات و نهادهایی هست که مشمول قانون ارتقاءه. اونجا یه ترتیباتی داده شده و ترتیبات تا الان انجام نشده، محکمه خاص باید داشته باشه. اونجا اشاره شده که موضوعات مبارزه با فساد باید در محاکم خاص رسیدگی بشه، محاکمش معلوم نیست، محاکم موضوع او قانون. یه کمیته هست که کمیته باید شکایت ها رو بگیره رسیدگی کنه، این کمیته هم معلوم نیست کجاست، معلوم نیست هست یا نیست. ضامن اجرای بعضی از موادش سازمان بازرسی کل کشوره، سازمان بازرسی کل کشور رو هم ما در موضوعات اتاق حداقل به صورت مشروط، چرا من مراجعه کردم همین اواخر به یکی از مسئولین سازمان بازرسی، مستنداتی رو از من گرفت ولی هیچ خبری هم نشد. توجه فرمودید؟ اینی هست که داخل این فضای عبداللهی، فضایی که غیر شفافه، فضایی که برای این همه پول سازمان وصول مستقل نداره، یعنی همون سازمان وصول سابق نشسته و میخواد بیاد وصول انجام بده. یکی اینه، یکی هم اینه که من یادم رفت بگم در ماده 20 قانون اتاق درآمدهای اتاق تعریف شده، گفتن این درآمدشه، از این درآمد میتونه حقوق بده، اضافه کار بده، ماشین بخره، ساختمان بسازه. توجه فرمودید؟ عنوان درآمدی داره، عنوان مشخص منجز میگه این درآمد اتاقه. از کجا؟ از ماده 64، عنوانش هست 3 در 1000، که ماده 64 قانون اصلاح بخشی از قانون تنظیم مقررات مالی دولت هست که این رو به عنوان 3 در 1000 درآمد مشمولیات مالیات گفته درآمد اتاقه. حق عضویت و حق عضویت متفاوته، و حق عضویت اعضا و درآمدهای جانبی مثلا پولی که بابت صدور کارنتیر میگیرن، بابت صدور گواهی مبدأ میگیرن، اگه خدماتی ارائه میدن بابتش پول میدن، اینها درآمد اتاقه.
وجوه ماده 77 قانون برنامه پنجم توسعه، وجوه موضوع ماده 13 قانون احکام دائمی عنوان درآمدی ندارد. وصول هزینه در موارد و مصادیق خاص. این 10 سالی که ما درش هستیم این پول وصول شده و در تمام صورت‌های مالی اتاق به عنوان درآمد اتاق محسوب شده و به عنوان درآمد اتاق مصرف شده و در این عناوینی که گفته شده ما واقعیتی سراغی نداریم که هزینه شده باشه. خب یه نکته جالبی هم تو عملکرد اتاق بازرگانی هست، اینه که اینا خب خودشون منتقد شفافیت، عدم شفافیت یا شفافیت حداقلی در نهادها و در حاکمیت و دولت هستن، اما خود اینا فقط فکر میکنم برای سال 97 یه چند صفحه صورت مالی منتشر کردن. چرا مثلا قانونی داریم یا مثلا الزامی داریم که اینا صورت‌های مالی رو در اختیار عموم قرار بدن؟ حداقل فعالای اقتصادی ببینن پولی که دارن میدن کجا هزینه میشه. والا ببینید قانون که تکلیف کرده که، قانون دسترسی آزاد به اطلاعات، دسترسی انتشار آزاد اطلاعات، اونجا تکلیف داره شیوه نامه‌های مربوطه اون، چون هر کدوم از این در واقع بخش این قانون انتشار آزاد اطلاعات هم سازمانی داره برای رسیدگیش، هم وبسایت مفصل دولتی داره و هم شیوه نامه‌های متعددی را وزارت فرهنگ و ارشاد اسلامی طبق قانون مسئول شده در واقع تدوین کرده. یه شیوه نامش هم شیوه نامه خاص مؤسسات خصوصی عهده‌دار خدمات عمومیه، وظایف تکالیف عمومیه، اونجا هم باز تکلیف کرده که اطلاعات بایستی به صورت شفاف در وبسایت اتاقا درج بشه. همین قانون ارتقای سلامت نظام اداری هم باز تکلیف داره که باید منتشر بشه. منتها خب اینا که در وبسایتاشون که اصلا چیزی منتشر نمی‌کنن، اعضای نمایندگان هم آزاد نیستن. طبق قانون ما بایستی صورت‌های در فصل تفریق بودجه باید صورت‌های مالی اتاق بازرگانی رو بررسی کنیم. طبق استانداردهای مصوب حسابداری و حسابرسی در ایران، صورت‌های مالی یه اجزای لاینفک داره، یعنی شما نمیتونید این رو از او جدا کنید. خب مثلا امسال توی صورت‌های مالی اعلام کرده که از صفحه 6 تا صفحه 37 این صورت‌های مالی یادداشت‌های توضیحیه و اونجا هم گفته این یادداشت‌های توضیحی جزء لاینفک صورت‌های مالیه. ما هر کاری کردیم این 32 صفحه رو بگیریم به ما ندادن. 5 صفحه به ما به هیئت نمایندگان ندادن. کتباً نوشتیم ندادن، شفاهاً گفتیم ندادن. تهران همین، ایران نیست. اتاق تهران و اتاق ایران این کار رو نمی‌کنن. حالا کی باید نظارت کنه؟ اینا کی باید بیاد اینجا بگه این کار درسته یا غلط؟ و اونی که کار غلط رو کرده باید توبیخش کنن، مجازاتش کنن دیگه. درجه کی قراره این کار رو انجام بده؟ یه شورای عالی نظارت هست، 4 نفر دولتی هستن، 3 نفر هم از خود هیئت رئیسه اتاق ایران هست. اینا دیگه حداقلش باید اینا این کار رو بکنن دیگه. اگر شما تونستید اون یادداشت‌های توضیحی رو بگیرید حتما به ما هم بدید تمام بخون. شاید مصاحبه شما باعث بشه که یه دستگاه نظارتی پیدا بشه بگه آقا برید این صورت‌های چیزی یادداشتی که جدا کردید رو بدید به اینا بخونن. البته اینا رفتن تفریق بودجهشون مصوب کردن، الحمدلله تو اتاق بازرگانی هم همه چیز تصویب میشه، هیچ چیزی غیر تصویب در نمیاد. همیشه هم عرضم به حضورتون با 80% آرا، 85% آرا همه موارد به سلامتی به تصویب میرسه. آقای دکتر زینی، یکی از استدلال هایی که اتاق بازرگانی در خصوص اون منابع گم شده 1500 میلیارد تومان داشت و جوابی که به ما داده بود این که ما اینا رو یا تخفیف دادیم یا اینکه به خاطر حمایت از تولید خب اینا رو تمدید کردیم، زمان تمدید کارت ها ازشون میگیریم. خب اتفاق بعدی که میفته اینه که ما تو همین مدت این منابع باید صرف میتونست مثلا صرف برگزاری نمایشگاه در خارج یا شناسایی اصلا بازارهای صادراتی خرج بشه، اون قطعا منافعش بیشتر از این اصلا قانون مجوزش رو نداده. بله، تخفیف هایی بود که الان داده شده یا پول هایی که نگرفته شده. در خصوص مصاحبه هم که با شما داشتیم فرمودید که خب بالاخره من الان به عنوان عضو اتاق مشترک عراق اطلاع ندارم که چه اتفاقی تو اون بازار داره میفته، چون مطالعه صورت نگرفته، چون هزینه ای نشده. در خصوص هم یه توضیح بفرمایید. ببین همونجوری که تو بحث ماموریت اتاق گفته میکش بحث همین
به اصطلاح بازار سازی، شبکه سازی برای اعضاش، گردآوری اطلاعات ماموریت داشته. اتاق اولا حتی اگر اینا وصول نکرده منابع داشته، بگیم حالا نمیگه حالا چون که مثلا بعضی از منابعشو وصول نکرده بود اتاق منبع نداشته، نه اتاق منبع داشته، هزاران میلیارد تومان پول رفته تو حساب بانکی گذاشته، پس اتاق بی پول نبوده. یعنی اتاق درآمداش به شدت افزایش پیدا کرده، نتونست همزمان با افزایش درآمدها و ماموریت‌های خودشو انجام بده. و وقتی هم که بررسی کردیم، وقتی او گزارش شما منتشر شد، خود ولوله در اتاق افتاد که آقا اینا ادعا میکنن مگه ما بودجمون بیش از 200 میلیارد تومان نیست؟ فریختگان اومده ادعا کرد که شما 1500 میلیارد تومان منابعتون وصول نشده. و خب معلوم شد که یکی از اتاقا مثلا 400 بالای 400 میلیارد تومان به اتاق ایران نداده بود. اتاق تهران هم خیلی از این به اصطلاح صاحبان کارت و به بهانه اینکه اینا کارتاشون 5 ساله بوده و ما در پایان 5 سال باشون تسویه حساب میکنیم، به بهانه پولا رو نگرفته بود که اینا خطاست. یعنی الان قانونا وقتی سر یک سال یک کسی کارت 5 ساله داره نیاد به اصطلاح درآمدی که باید بده باریز کنه، معمولا جلو کارتشو میبنده اتاق. اینجوری نیست، به راحتی میتونه جلو کارتشو بگیرم. یا شما وقتی میتونی، درسته کارت 5 ساله دادیم که هر سال شما مجبور نشی به تکرار بکن، ولی به معنا نیست که شما تا 5 سال دیگه نیای مثلا 3000 تو بدی، 4000 تو بدی، حق عضویه تو بدی. تعهدم گرفتم و با هر کسی هم خواستم برخورد کنم، ولی سلیقه عمل کردم. هر کسی هم نخواستن به اصطلاح دریافت نکردم. و دیدیم اتاقی که سال گذشته 1399 ماده‌ای بود بودجه حدود 300، وقتی که مجلسیا توی بحث 14000 و 3000 هست کنه، 14000 بحثش بود حذف کنه از اتاق بگیرن، اتاق اومد کلی لابی کرد. تو بار اول تو شورا اول رأی ندادن دیگه، یعنی از اتاق محروم کردن عزیز. بودن نامه‌نگاری کردن، دبیر کل اتاق رسما نامه نوشت که کل میانگین درآمد ما از 3000 تا 14000 فکر کنم چیزی کمتر از 300 میلیارد تومان میشه، سرچش کنی در بیاری درآمد داشتن. در حالی که در سال 1400 ما دیدیم بعد که مشخص شد این منبع درآمدها مشخص شد از کدال بورس در اومد، واقعا شرکت‌های 100 تا شرکت اول ایران گونه شما بررسی کرد و 40 شرکت، آره 40 تا شرکت معلوم شد که درآمد کلانی رو اتاق وصول نکرده، بالاخره مجبور شدن دست به کار بشن. و دیدیم بودجه 1400 و تقریبا سه برابر بودجه سال گذشته بود، یه بودجه 1000 میلیارد تومانی دادن. حالا تو تلفیق من نمیدونم باز بهش اضافه شد. بله بله، اینا وقتی که تشخیص منابع دادن رو بحث ساخت و ساز اتاقا افزایش بودجه دادن، بازم بودجهشون اضافه کردن. 120 میلیارد تومان ساختمان برای مرکز آموزش اومدن گذاشتن، 80 میلیارد تومان پول گذاشتن که برن دستگاه رادیوتراپی برای بیمارستان بازرگانان بخرن. اینا شد دیگه. بله نه، بودجه حدود 50% زیاد شد. الان تو دنیای بحثی به اسم گود گاورننس یا حاکمیت خوب اومده و این ادبیات دنیا جا افتاده، دنیا که بالاخره بحث حاکمیت خوب و باید همه دنبال این هستن که اصلاح کنه هر جایی را داره. الزاماً هم حاکمیت سیاسی هم نیست، آره حاکمیت خوب... بنگاهی هم هست. آره حاکمیت بنگاهی به معنی این که قانون حاکم باشه، به معنی این که شفافیت باشه، به معنی این که پاسخگویی باشه، به معنی این که اثر بخشی و کارایی باشه، به معنی این که مشارکت اعضا باشه. شما با هر کدوم از این اتاقی که مدعی همه رو نقد میکنه، هر روز بعضی از آیت رئیسش توییت میزنن و عمل کرده وزارتخونه ها، دولت، حاکمیت رو نقد میکنه، الان بیایی یه سنجه بذاریم بگه آقا کدوم یکی از این بندای حاکم به اصلاح حکرانی رو اتاق رعایت کرده. میگیم قانون، خب میبینیم اتاق هیچ جا پایبند و حتی این قانون نصف نیمه خودش هم نبوده. خب تا این قانون اتاق میگه اگر میخوای آینامه تغییر بدی، آینامه عضویت، آینامه انتخابات، باید بری شورای نظارت مصوب کن. دفعه قبل رفتن خودش آینامه رو اصلاح کردن، انتخابات بدون تایید شورای نظارت انتخابات برگزار کردن. رفتن اتاقو 7 سال پیشتر به عنوان یه مؤسسه خصوصی در ثبت شرکت‌ها ثبت کردن. اتاقی که سالها تو قانون مجلس مصوب شده و احتیاج مثلا به ثبت در ثبت شرکت‌ها نبوده. بعد از انتخابات که مشخص شد که آقا اینا خیلی
عضویت هایی که گرفتن عضویت های درستی نبوده و مدارک عضویت ها تکمیل نبوده. خود در اردیبهشت سال بعدش رفتن گفتن دیتابیس اتاق ایران کلا از بین رفته و پاک کرده همه، چون میدونستن اگر کسی میاد رسیدگی میکرد این افرادی که اومدن در انتخابات شرکت کردن بسیاری از اون شرایطی که لازم بوده در انتخابات داشتن نداشتن. یکی از چیز آقایون به قانون یا تو همین بحث 14000 و 1000 مکلف بودم ماموریتشون انجام بدن، نه درآمدها رو بردارن ببرن توی بانک بگذارن تخفیف بدن یا در شهرستان ها کاخ بسازن. بس به اصطلاح شفافیت، خب باز ببینید در اتاق نه در صورت های مالیش و شفافیت است، نه در اعتراض های سالانش و شفافیت است، نه حاضرن این قانون ارتقا سلامت اداری رو اجرا کنن. میم تو بس کارهای اثر بخشی، کارهای اثر بخشی تو سازمان ها میگن آیا باید سازمان، اگر سازمان اتاق بهره ور باشه میگن کارایی، میگن این سازمان کارایی داره، چون سازمانش حداقل دبیر کل و مدیران اتاق به اصطلاح بهره وری دارن، یا اینکه کل اتاق یعنی هیئت رئیسه و هیئت نمایندگان. ما دو تا بخش داریم، یه سازمان اتاق داریم که خودش تشکیلات داره، پرسنل داره، دبیر کل داره، مدیر داره، کار انجام میده. بخشی از به اصطلاح اثر اتاق، اثر بخش اتاق برمیگرده به عملکرد هیئت رئیسه و هیئت نمایندگان. خب اینا شما مینه این دفعه ما ضعیف‌ترین عملکرد جونم 4 تا دبیر کل عوض کردن توی الان یه امیر بازنشسته ارتش. آره 4 بار دبیر کل عوض کردن توی اتاق. اثر بخش هیئت نمایندگان هم به حداقل رسیده، خود هیئت نمایندگان این اتاق هنوز سخنگو نداره. این اتاق هنوز یه کانال رسانه اجتماعی نداره که اعضا بتونن تبادل نظر با هم دیگه بکنن. یعنی اعضا با هم ارتباط برقرار کنن. خود اتاق به وضعی افتاده که هیچ کس از این عمل کردی اتاق رو، یعنی هیچ کدوم از اصول، هر کدوم اصول حکرانی رو شما بررسی کنی میبینید در این اتاق نمره بسیار پایین اتاق خواهد گرفت. جوابگو هیچ موقع نبوده. شما هر چی بخوای نامنگاری کن با اتاق، اتاق جواب شما نمیده. الان اومده توی اساسنامه تشکل ها دو تا بند گذاشته، گفته آقا من اجبارا میگن تو عضو کدوم تشکل بالادستی باید بشی. اگر اختلاف پیدا کرد دو تا عضوت با هم دیگه، اگر اختلاف یه تشکل با تشکل دیگه، یا تشکل تو با اتاق اختلاف پیدا کرد، هر چی من گفتم تو باید بپذیری. به اجبار اینو تو اساسنامه تیپ تشکل ها قرار داده، میگه حتما باید این تصویب بکنی. حال ما با اونون اتحادیه صادرکننده نفت و گاز پتروشیمی دو هفته پیشتر مجمع داشتیم و اعضا مطرح کردن که آقا اتاق میگه آقا اجبارا ما چون سابقه تنش هم با اتاق داشتیم، اعضا هیچ کس حاضر نشد زیرباری بند بره. گفتن رو چه حساب؟ اگر ما با اتاق اختلاف پیدا کردیم، تشکل ما با اونه تشکل بزرگترین تشکل صادراتی کشور با 350 تا عضو، حال به هر دلیلی با اتاق اختلاف پیدا کردیم، چرا باید اتاق خودش تصمیم میگیره؟ حداقل میتونم بگم شورای نظارت رسیدگی کن. ما حاضر نشدیم این بند رو تصویب بکنیم، ولی فعلا اساسنامه ما رو تایید نکردن. یعنی مجمع ما اومده با 2/3 اعضا تشکیل شده، 3/4 اعضا، تقریبا 100% اعضا با اساسنامه پیشنهادی اتاق ایران مخالفت کردن، اساسنامه خودمون تصویب کردیم، ولی گفتن آقا ما میفرستیم شورای نظارت. خب میخوام بگم این همه جا اتاق داره تلاش میکنه که به نوعی خودش حاکمیت رو به خاطر منابعی که داره تشکل‌ها رو تحت حاکمیت خودش بگیره. خیلی از تشکل‌ها رفتن این بند رو مصوب کردن، گفتم آقا چون گفتن اجباریه، گفتم هیچ معنی نداره که اتاق بازرگانی بخواد اینجوری، یا اشاره کمیته انضباطی یه چیز بندی تو قانون هست که اگر یکی کارهای خلافش اون تجاری انجام داد، اصلا اینم نیست، حالا در این حد خیلی چیزی هست این آوردن کردن یک آیین‌نامه مفصل بندر کردن. 5 بار تا حال تو کمیته انضباطی خواستن که چرا تو گفتی مثلا دیتابیس اتاق از بین رفته، گفتم میگن نرفته، این مصاحبه دبیر کل اتاق چه میگه دیتابیس اتاق، ما گفتیم دیتابیس اتاق از بین رفته، ما چیز دیگه نگفتیم. گفتیم میگه میشه اتاقی با این عظمت و با این بودجه اون وقت یه بکاپ نداشته باشه؟ هر شرکت خصوصی علی بکاپ داره برای خود، میگه میشه اتاق بازرگانی بکاپ نداشته باشه؟ خب هر روز با استفاده از این خلأ قانونی، از این عدم شفافیت دارن کسانی که نقد میکنن اتاق به دلسوز اتاق هستن با ابزار کمیته انضباطی که کار حقوقیه. شما نمیتونی بعد از انتخابات کلی از اعضار کارت ها بازرگانیشون تعلیق کردن، واقعا عضو شهرستانی که اومده اعتراض کرده به انتخابات استان
اونا رفتن تو کمیته انضباطی کارت بازرگانی طرف رو تعلیق کردن، طرف از زندگی و به سال درآمد محروم کردن. الان مرتب یه اواخر دوباره کمیته انضباطیشون فعال شده و اخیرا مثلا شامل های معروف شده، شامل های حریری شده، همه دوستان به نوعی داره با یه ابزار تهدید میکنه. در قانون اون بحث نهاد شبه قضایی اصلا پیش بینی شده بود؟ نه یا نه بحث آیین‌نامه ای اصلا معروف اینا مسلط در قانون در قانون اتاق به یک نکته اشاره شده که در واقع طی یک آیین‌نامه ای شرایط در واقع لغو عضویت و تعلیق عضویت مشخص بشه. خب اتاق اومده این نکته کوچیک را کشونده کردش 15 کیلومتر 20 کیلومتر توجه فرمایید، ورود در یک قواعدی که مطلقاً در حد و اندازه اتاق نیست. ببینید مراجع شبه قضایی اداری تعریف دارن و الان هم موارد متعددیش ما در قانون داریم، مثلا همین هیئت‌های حل اختلاف وزارت کار یا هیئت‌های حل اختلاف مالیاتی، کمیسیون‌های مربوط به شهرداری، کمیسیون‌های مربوط به شهرداری، اینا مستندات قانونی داره، مستلزم تصریحه و مستلزم حضور عامل قضایی است. توجه فرمودی؟ یعنی کسی باید باشه که در دستگاه قضایی باشه، اون وقتی که میاد ترتیباتش رو مشخص میکنه، آیین دادرسی داره، چه اتاق بازرگانی یک مجموعه ای از داخل خودشون و عرضم به حضورتون ورود در یک عناوینی که جزء جرایم عمومی است. ببینید مثال عرض میکنم، جعل و تزویر را خود دستگاه قضایی پرونده میره اونجا 4 سال طول میکشه تا این اثبات بشه یا رد بشه، بعد آقایون میارن اونجا با یه جلسه مثلا برای بنده جمعه رو دعوت کردم، من اعلام کردم آقا وقت پزشکی دارم و یه تایم دیگه تعیین کنین، حتی نگفتم که فردا باشه یا پس فردا باشه یا یک ماه دیگه، من گفتم امروزی که هستم خواستم این زمان پزشکی رو تغییر بدم، خب نشده، نمیتونم هم دیگه این وقت رو بگیرم، لاجرم باید برم اینجا، یه وقت دیگه تعیین کنین. اومدن گفتن که طبق چیزی که ما داریم، برنامه‌ای که ما داریم، نیازی به حضورت هم نیست و ما رو اومدن و بعدش هم یه محرومیت از حقوق اجتماعی به من دادن که قانون و مجازات اسلامی همچی محرومیتی نمیده. حالا ما یه اصلی داریم در قوانین قضایی، اصل تناسب جرم و مجازات، این اصلا جزء بدیهیات نظامنامه‌های حقوقی در همه دنیاست، ما هم داریم، در قانون اساسیمون هم هست که جرم با مجازات باید تناسب داشته باشه. میگن مثلا فلانی 6 ماه تعلیق، میگیم چرا 1 سال نه، چرا 2 ماه نه؟ خب بایستی یه جایی نوشته شده باشه اگه کسی یه جرم اینجوری مرتکب شد مثلا 3 ماه، نه اونجا میگن از قیافه خوشمون نمیاد، من حرف خودم ها، توجه فرمودی؟ میگه آقا نه مثلا ما از این خوشمون نمیاد 40 ماه بدیمش، دستون بالا کن کی موافقه، هممون موافقه، ما هممون از این خود، دو تای دیگه میگن نه ما یه کمی از قیافش خوشمون میاد تعدیل نمیشه اینجوری که. بعدش هم خیلی جالبه، شما اگر اولا داخل این کمیسیون انضباطیشون، حالا صرف نظر از همه ایرادات شکلی که داره که من نوشتم براشون که چه ایراداتی داره، شما اگر که اصلا فرض رو بری گرفتن که شأن هیئت رئیسه اتاق ایران عجله، اصلا این رو ندیدن که دعوایی بین یکی از آدمایی که اووردن اینجا با هیئت رئیسه اتاق ایران باشه، تو هیئت تو کمیسیون تجدید نظرشون 2 تا از اعضای هیئت رئیسه اتاق ایرانن، مابقی آدم ها هم منهای 2 نفر که منتخب هیئت نمایندگانن مرعوس خودشونن، دبیر کل مرعوس خودشونه، یه آقای دیگه هست که چیز در واقع مطلع حقوقیه، نفریه که اطلاعات حقوقی داره اونجا، اینم باز مرعوس خودشونه. خب حالا شما یه دعوایی دارید با هیئت رئیسه اتاق ایران، کی میخواد رسیدگی کنه؟ یه کمیسیونی که 4 نفر از اعضاش خود هیئت رئیسه اتاق ایران یا خودشونن یا مرعوسینشونن، بعد میاد تو تجدید نظر، تو تجدید نظر یه نفر از شورای عالی نظارت، دبیر شورای عالی نظارت، 2 نفر باز هیئت رئیسه اتاق ایران، ای چه عدالت قضایی؟ حالا وجود باید چون اجماع رأی هست احتمالا این مقداری کارشون سخت میشه معمولا. ببینید میخوام این رو عرض بکنم،
و مخالف اصول متعدد قانون اساسیه. اگه حاضر باشه کسی بحث کنه من بحث میکنم. مخالف ماده 10 قانون آیین دادرسی مدنیه که اونجا میگه مراجع قضایی، مراجع شبه قضایی، مراجع اداری، به اینا میگن مراجع اداری. و مثلا هیئت حل اختلاف میگن مراجع اداری. مراجع اداری بایستی حتما به حکم قانونگذار تشکیل بشه. یعنی یه کمیسیون انضباطی که هیئت نمایندگان اتاق ایران اصلا شأنیت قانونگذاری نداره، شأنیت وضع قانون نداره، اونم یه کمیسیون درست بکنی بیاد به جرائم عمومی رسیدگی بکنه، به جرم افترا و توهین و اینها رو میبرن تو دادگاه کیفری، چندین سال معطلی داره تا بخواد رسیدگی بشه، بعد میاد تو کمیسیون انضباطی اتاق ایران رسیدگی میشه. کی به شما همچی اجازه رو داده؟ گفته آقا شرایط لغو عضویت، شرایط تعلیق عضویت. بله آقا یه نفر حکم قضایی گرفته، این رو مثلا ما محرومش کنیم. به چه میزنی؟ به میزنی که حکم قضایی محرومش کرده. ولی اینکه شما فراتر از احکام، فراتر از قوانین قضایی، قوانین مجازاتی، قوانین کیفری، مدنی بخواید کسی رو در واقع نقره داغ بکنید، این اصلا به شما همچی اجازه ای رو ندن. کی گفته شما همچی کاری میتونید بکنید؟ ولی میکنم. بازم برمیگرده به اینی که آقای عبداللهی ناظر نیست. ببینید ناظر نیست، خودگویی و خودخندیه. فعال مایشای نهاد ذیل حقوق عمومی بردن تو ذیل حقوق خصوصی، عین شرکت سهامی خاص ثبتش میکنن، هیچ کس هم نیست بگه آخ شما دارید چیکار میکنید. این اونهایی رو میبرن تو اداره ثبت شرکت ها ثبت میکنند که ذیل حقوق خصوصی هن. با ثبت متولد میشه او شرکت، با انحلال هم منحل میشه. اتاق بازرگانی با قانون متولد شده، با قانون مصوب مجلس متولد شده، از سال 1309 هم قانون داره، جدید قانون نداره، از سال 1309 قانون داره. قانونی سال 1310 اصلاحیه میخوره، تو دهه 30 باز قانونش اصلاحیه میخوره، تو دهه 40 باز اصلاحیه میخوره. اول اتاق بازرگانی بوده، اتاق صنایع بوده، تا دهه 40 اینها یکی میشن اتاق بازرگانی و صنایع. توجه فرمودید؟ این نهادیه که با اداره ثبت شرکت ها متولد نشده که ذیل حقوق خصوصی تعریف بشه، با قانون مصوب مجلس. امروز اگه هیئت نمایندگان اتاق ایران اراده بکنن میتونن این اتاق رو منحل کنن برن بنویسن به اداره ثبت شرکت ها دیگه اتاق نباشه؟ میشه همچی چیزی؟ حتما بایست. بعدش تو 103 مجمع و نهاد حاکمیتی اتاق صندلی با حق رأی داره، تو نهادهای مهم، تو شورای پول اعتبار، تو کمیسیون ماده 1، تو کمیسیون تسویه ارزی و و و و و. آخه یه نهادی که ذیل حقوق عمومی اینجوری؟ آقا فعال ما یشاست، ما نظارت میخوایم. نظارت هم خودم بر خودم مطلقا. خودم بر خودم یعنی فساد. نه تنها اینجا، هر کسی گفت خودم بر خودم یعنی فساد. اینو تمام متخصصین فساد میگن. یک جایی رو اگه میخوای نظارت کنی باید نظارت بیرونی باشه. نظارت نصف و نیمه بیرونی در مقابله اتاق تا به الان انجام نشده. شورای نظارت ما ماده هستیم به تکالیف خودش عمل نکرده. همین آقای خانساری چند روز پیش داخل همین هیئت نمایندگان اتاق ایران میگه از تخلفاتی که اتفاق افتاده به عنوان مصادیقی که باید آیین‌نامه اصلاح بشه نام نبرده. اصلا فیلم موجوده دیگه، فیلمش که هم پخش رسانه‌ای شده دیگه. توجه فرمودید؟ شورای عالی نظارت بگوید پرونده های تخلفاتی که رفته داخلش و بعد از 3 سال اندیم چه نتیجه حاصل شده؟ شورای نظارت این ناظر با این پرونده هایی که آقای خانساری بهشون اعتراف کرده میگه اقرار العلماء علی انفسهم یا جائز یا حجه. یکی از دوستان فقیه ما گفت حجه، میگه اقرار علماء بر علیه خودشون در مقابل خودشون حجته، جایزه، حجته. توجه فرمودید؟ الان یه اقراری صورت گرفته، مشخص شده. اینو من نمیگم، رئیس اتاق تهران، نایب رئیس اتاق ایران گفته، فیلمش هم موجوده، گفته آقا تخلفاتی صورت گرفته. بیا میگن نتیجه برخورد با این تخلفات چی شده، رسیدگی به این تخلفات چی شده. ما داریم میگیم ناظر نداره اتاق. مشکل هم اینجا هست که به غیر از اینکه ناظر نیست، شما به هر جا دیگه مراجعه میکنی اجاره هم بحثه. میری دیوان اداره اداری میگه من دیگه به اتاق مثال اتاق رسید. میری قوه قضاییه، تو همین جریان انتخابات ما رفتیم قوه قضاییه ثابت کردیم که آیین‌نامه‌ای که انتخابات باش برگزار کردن خلاف قانون بوده، انتخابات
باطله. خوش دادگاه بدوی رأی داد، برای دادگاه تایید نظر تایید کرد، بعد اینا بنا کردن سر صدا کردن، رفتن دیوان عالی کشور نامه گرفتن که آقا فقط شورای نظارت حق رسیدگی به اینجور دعاوی داره. یعنی عملا قوه قضاییه هم دستش باز نیست. شما هر جا میرید چرا دستش بازه؟ خلاف قانون اساسیه. حالا اینا رفتن خب بالاخره با این چیزی قانون که هست، اصل 36 قانون اساسی میگه بندی مرجع که گذاشته شورای نظارت، شورای نظارت رو حاکم کرده بر اتاق، اینا میگن آقا چون اتاق شورای نظارت داره پس شکایتتون بفرستید دادگاه، آخر نهایتا شکایت ما فرستاد شورای نظارت، شورای نظارت هم یک کلمه حرف نزد. یعنی رد کرده یا هنوز چیزی نگفته؟ هیچی نگفته. نه از اتاق خواسته اولا یه سری کارتا رو باطل کنه، به اتاق یه سری وظیفه داده، گفته آقا کارتا رو باطل کن، آیین‌نامه رو اصلاح، آیین‌نامه رو باطل کن، کارتایی که بر اونها یه آیین‌نامه صادر شده اینا رو باطل کن، اثرش رو باطل کن. اینا رو که اتاق هیچ کار نکرده. شورای نظارت هم این پرونده‌ای که دادگاه نهایتا به جنبنده رسیده که آقا به خاطر رأی دیوان عالی کشور باید اینو ارسال کن به شورای نظارت، شورای نظارت ما میگه وقتی اتاق نهرین هم راه رو بیرون بسته، هم خودش در داخل عملا شورای نظارت رسیدگی نکرده. درست. حالا بعضیا معتقدن که حالا ادعا میکنن که ما یک سری صدور کارت‌های شب انتخاباتی هم داشتیم، یعنی طرف اصلا فعال اقتصادی نبوده، حتی مثلا میگم یه مشت شاید مثلا میگم پسته تخمه یا اصلا چیزی از اینجا بر نداشته ببره خارج از کشور، ولی اومده برای اینکه بتونه رأی بده بهش کارت بازرگانی دادن. این چقدر واقعیت داشته سالهای قبل؟ ببین دو دوره از اتاق درگیری بحث هاست. اول شاید که شهرستان ها شروع شد که 200 کارت جدید صادر کردم برای آشنایان، افرادیان، پرسنل اتاق، نزدیکان، قمقش ها خودشون اومدن این انتخابات رو مهندسی کردن، بقیه شهرستان ها یاد گرفتن. خیلی از شهرستان ها دفعه قبل که اصلا آیین‌نامه طوری اصلاح کردن خودشون بدون نظر شورای نظارت که هر کار خواستن کرده، یعنی فقط با یه کارت ملی و یه پایان خدمت هر کی رفت اونجا براش کارت صادر کرد، بدون اینکه ازش سوپیشینه بخوان، بدون اینکه ازش دفتر بخوان، بدون اینکه از ثبت شرکت ها ازش مجوز بخوان، کارت عضویت ایجوری صادره با حداقل شرایط کارت عضویت هر چی خواستن صادر کردن، نه در تهران، در تهران شهرستان ها همه جا. به غیر از اون وقتی دیدن که شورای نظارت اومده دخالت کرده و 18 ماه رو گذاشته که باید سابقه داشته باشن، بسیار از شهرستان رفتن کارتای عضویت قدیمی رو دو روز مونده به انتخابات اونا رو دوباره اومدن تمدید کردن. یعنی بسیار از شهرستان ها دیدن این کارتایی که صادر شده مثلا یک سال بیشتر از عضویتشو نگذاشته و نمیتونن با این کارتا دست به کار بشن، همشون شروع کردن آدم های قدیمی که کارت بازرگانی داشتن اینا رو پیدا کردن، رفتن تعداد زیادی از این کارت های بازرگانی رو دوباره شروع شده شبانه تمدید کردن دوباره و حداقل مدارک تا کی میخواد نزاکی نگاه کرده ببینه آقا که اونن کارش تمدید کردن. اصلا به بهانه کرونا گفتم ماده 86 نمیخوایم دیگه، تشخیص مالیاتی نمیخوایم، 186 رو نمیخوایم، مالیاتی رو نمیخوایم. هر چی رسیدن در دوران کرونا از این کارت ها رو تمدید کردن. الان من نمیدونم واقعا کسی رسیدی یا نکرد. امسال هم ممکنه این اتفاق بیفته. شروع شده. من خبر دارم. الان فعلا منتظر دارم ببینم اعضایی که تمدید نکردن دارن میگن بیا سایت تمدید. آیین‌نامه ای که سه شنبه در شورای نظارت رفته بحث شده، یک شنبه در اتاق مصوب شد که خیلی آیین‌نامه ملویی بود تو اتاق مصوب. شورای نظارت میگن که آیه مقداری شرایط سخت‌تر کرد. ولی هنوز آیین‌نامه در نمیاد. اگه آیین‌نامه شورای نظارت توش پیشبینی نشده باشه که سختگیری مثلا حتما اعراض بشه که طرف فعال اقتصادی است، یعنی این نباشه فقط یه کارت عضویت بتون بیا رأی بده، اهلیت داشته باشه، اعراض بشه، مدرکی داشته باشه، صادر کننده صادرات داشته باشه، وارد کننده حداقل واردات داشته باشه، معدن کار معدن داشته باشه، کشاورز از تاییدیه بذات کشاورزی داشته باشه، هر چیزی. بالاخره هر کسی باید یه اینجور محل فعالین اقتصادی اتاق که NGO عام نیست که هر کس رد شد بیا عضو بشه. و لذا اگر آیین‌نامه این دفعه اصلاح بشه و انجام نظارتی هم که الان منصوب شده که مرتعید ما نیست، ما میگه آن نمیتونم آدم هایی که زینه افن خودشون دوباره باشن انجام نظارت، اونم ظاهرا شورای نظارت داره بررسی میکنه که قانونا چارتش باید رئیس اتاق معرفی کنه، ولی بی‌معنی نیست که رئیس اتاق بیاد کارمنده و منصوبی خودشو، قاعدتا باید از میان تشکل و از میان آدم های خوشنام و اتاق انتخاب بکنه، ولی اتفاق نیفتاده. با این حال اگر آیین‌نامه اصلاح بشه، انجام نظارت هم اصلاحاتی توش صورت بگیره، امیدوار میتونیم بشه که اندفعه انتخابات
با یه شرایط بهتری برگزار شه. مگر نه به نظر میاد که اگه اتفاق نیفته خیلی اصلا تو عرصه انتخابات دیگه حضور پیدا نکنه. چون معروف چند سال قبل یک اخباری منتشر شد که یک پیرزنی 700 تا پوشه وارد کرده. اخیراً هم رئیس قوه قضاییه معترض بودم به موضوع کارت‌های اجاره‌ای و کارت‌های بازرگانی. همینطور من شنیدم که رئیس سازمان امور مالیاتی گفتم ما رفتیم معوقه‌های مالیاتی رو از یکی از روستاهای استان اصفهان بگیریم. متوجه شدیم که بندگان خدا ممنوع الخروج شدن. بعد گفتن که ما اصلا رقمی رو دریافت نکردیم. خواستیم بریم حج، رفتیم ممنوع الخروج شدیم به خاطر همین کارت‌هایی که یک عده از ما گرفته بودن و پول اینا چیزی. این زمینه انحراف چرا به وجود اومد؟ چرا اصلا همچین اختیاراتی؟ البته الان نصاب تا سالهای قبل اتاق بازرگانی اختیارات رو داشت. الان ادامه داره. چرا این اتفاق افتاد؟ ما انخره خودش میتونست زمین خروج سرمایه، خروج ارز و عدم بازگشت ارز، همینطور فرار مالیاتی گسترده ای رو فراهم میده. بله بله. عرض به حضورتون، ببینید کارت بازرگانی باز هم من میگم که این برمیگرده به فقدان نظارت های مؤثر. کارت بازرگانی بالاخره به عنوان یه سند صادرات واردات توی این مملکت داره از سالیان قبل از انقلاب، خیلی قبل از انقلاب داره صادر میشه و تا مقطع مثلا دهه 60 و دهه 70 هم اینجوری ابعاد گسترده‌ای سوء استفاده ازش وجود نداشته. یه مقطعی آمدن از خود اتاق بازرگانی دفاع کردن که آقا اینم عین گواهی نامه رانندگی صادر میشه و دیگه اتاق که نمیتونه مانع تصادف بشه. اون تا ما هم گفتیم آقا اتاق نمیتونه مانع تصادف بشه، ولی اونی که گواهی نامه رانندگی میده سر چهارراه ها چراغ قرمز هم گذاشته، تو جاده ها و سر چهارراه ها دوربین هم گذاشته. شما دوربیناتون کو؟ چراغ قرمزاتون کو؟ پایش های دفعتنتون کو؟ کنترل هاتون کو؟ مضافم به این که نمیدونم، من نمیخوام همچی ادعایی بکنم، ولی من به نظرم میاد که همه حرف میزنن ولی در مقام عمل راه‌های مختلفی برای کنترل هست ولی عمل نمیشه. مثال عرض میکنم، ما امروز سامانه جامع گمرکی EPL رو داریم که به صورت لحظه‌ای نشون میده که چه کارتی داره، چه کارتی داره کجا، چه صادر میکنه چه وارد میکنه، لحظه‌ای داره نشون میده. و این از تأسیسات آقای دکتر مسعود کرباسیان، من تشکرم میکنم ازش. نواقصاتی هم داشت، نواقصاتش برطرف شد، ولی خب این سامانه دولتی جامعی است که این باید ازش استفاده بازدارنده هم بشه دیگه. خب گمرک ایران آمده یه سری شاخص داده، میگه این شاخص ها رو استفاده کنید، بخشنامه‌اش رو من دارم میدم خدمتتون. میگه بر اساس این شاخص ها احتمال قریب به یقین بدید که داره این کارت ازش سوء استفاده میشه. چه شاخصی؟ ببین یه تاجر روزانه نمیتونه چندین میلیون دلار جنس صادر کنه. چند تا پروانه گمرکات مختلف، از گمرکات مختلف دمپایی صادر کنه، محصولات پتروشیمی هم صادر کنه، آهنالات هم صادر کنه. خب اصلا مشخصه. خب این با یک کلیک شما میتونید این رو جلوش رو بگیرید. با یک کلیک داخل سامانه جامعه گمرکی اظهار از این قبول نکنه. خیلی راحته. شاخصایی که گمرک ایران تعریف کرده شاخصای قریبه به واقعی است و اگه بخواد عمل بشه راحت میشه کنترل کرد. ولی عزمی برای کنترل نیست. آیه عبداللهی، ما مدت هاست، من الان متجاوز از یک سال خورده، آیه دکتر حسینی میتونن شهادت بدن، تو تمام گروه های اجتماعی تو فضای مجازی دارم میگم آقا دارن ما به تفاوت ارز نیمایی با ارز آزاد رو تو بازار دبی میفروشن. دلیلش چیه؟ دلیلش اینه. عموم کالاهایی که داره تو مناطق ویژه اقتصادی ما، این رو میگم که دستگاه نظارتی بشنون و فردا نگن که نشنیدیم. توجه فرمودی؟ کالاهایی که داره تو مناطق ویژه اقتصادی تخلیه میشه نیاز به هیچ مجوزی، حالا آزاد چون بحث ترخیص قطعی نداره
زیاد ما روش بحث نمی‌کنیم. مناطق ویژه است که ازش کالا ترخیص میشه میاد مناطق، میاد سرزمین اصلی. توجه فرمودی؟ کالاهایی که داره تو مناطق ویژه تخلیه میشه هیچ مجوزی برای تخلیهش نیاز نیست. یعنی امروز حتی کالاهای ممنوعه هم میشه تخلیه کرد. توجه فرمودی؟ بعد بری سبسفارش کن. توجه فرمودی؟ تمام این کالاهایی که داره تو مناطق ویژه تخلیه میشه، اینا هیچ کدومشون بدهی ارزی ندارن، چون ما تحت سیستم سویفت نیستیم. ثبت چیزامون LC هم LC های ما، فقط LC با کشورهایی داریم که باشون روابط نزدیک بانکی داریم. توجه فرمودی؟ مثلا ما با روسیه میتونیم LC داشته باشیم، با سوریه میتونیم داشته باشیم. حالا مثال عرض میکنم، وقتی ما تحت تحریم ها هستیم و سیستم سویفت رومون قفل شده، بر اساس اعتبار اسنادی نمیتونیم کالا بخریم. همه کالاهایی که میاد تو مناطق ویژه تخلیه میشه، اینا خرید نقدیه. تمام پولش با فروشنده تسویه شده و در مناطق ویژه ما تخلیه شده. حالا چه اتفاقی میفته؟ اتفاق اینه. یه گروه های مافیایی هستن، کارت های متعدد بازرگانی اجاره‌ای رفتن اجاره کردن، که الان یه نهضت داریم تو چند تا از اتاقای بازرگانی. کارت های بازرگانی تو این 3 سال شده 2-3 برابر. تو ایام رکود اقتصادی، رکود صادرات واردات، معضلات و گرفتاری های ارزی کشور، تعداد کارت بازرگانی یک اتاق از 700 شده 1400. 800 پرونده هم تو نوبته. دستگاه نوبتدهی بانکی هم گذاشتن، روزانه 100 نفر صف میکشن برای کارت بازرگانی. دستگاه نظارتی باید بیاد بگه چه خبره اینجا. حالا من میگم چه خبره اینجا. کارت بازرگانی اجاره گروه های مافیایی دارن، با واحد های ثبت و سفارش هماهنگی دارن، با بانک ها هماهنگی دارن، مراجعه میکنن به صاحب کالای وارده در گمرک. معروف، بله. تو موبایل آوردی، بله. اسناد وارداتت رو بده ما. اسناد وارداتت رو بده. خب حالا من اسناد وارداتم چرا بدم به تو؟ دولت گفته که باید کد ارزی بگیری برای که این رو اظهار کنی. باید کد بگیری. تو ارزش از کجا گرفتی؟ هیچ، ارز از بازار آزاد خریدم، رفتم موبایل وارد کردم. خب بانک مرکزی منشأ ارز تو معلوم نیست که، بهت کد نمیده. باید کد بگیری. این کالا رو بده، ما میریم ثبت سفارشش میکنیم، ارزش رو هم میگیریم، ارز نیمایی میگیریم، میبریم تو بازار دبی، ارز نیمایی رو میفروشیم به نرخ آزاد، ما به تفاوت رو تخص میکنیم بین عوامل. این فساد هست یا نیست؟ این نابود کردن منابع ارزی مملکت آقای عبدالله هست یا نیست؟ آقا داره روزانه اتفاق میفته. آدم هایی هستن از فرش رفتن تو عرش، صبح پراید سوار بوده، بعد از ظهر پورشه، بعد از ظهر بوگاتی. با چه پولی؟ با همین ما با تفاوتا. به صاحب کالا هم پول میدن، میگن آقا اسنادتو دادی، دستت هم درد نکنه، اینم دلاری، یوروی، 2000-3000 تومن مال تو. الان جدیدن چون دست زیاد شده، شده 50-50. یعنی میان به صاحب کالا میگن اسنادت رو بده، معادل 50% ما به تفاوت رو ما بهت میدیم. ما به تفاوته. توجه فرمودی؟ این کالا مشمول ارزی نیمایی میشد یا نمیشد؟ من از یه بزرگواری که به من گفت، من دیدم داخل یه گروه واتساپی که همین دلالا هستن، من باور نمیکردم. اون دوست مشترکمون، اسم نمیارم، به من گفت یه همچی چیزیه. من رو اد کرد داخل یکی از، یعنی به ادمین گفت یه تاجره، من رو آوردن اد کرد. من رفتم اونجا، دیدم عجب معرکه بازاریه. لنت ترمز هست، فلش تانک هست، نمیدونم هر چی که شما فکر کنید تو لیست ممنوع هست اینجا هست. یه دوست بزرگواری به من، از من باور نکرد. من اون رو هم به همین گروه واتساپی خواستم با یه شماره محرمانه اضافه کردم. اومد گفت عجب معرکه بازاریه. گفتم بله. از اون آدم، از اون نفر که یک مسئولیتی داره، من سوال کردم اینا چجوری میرن مجوز میگیرن؟ گفت که میرن از صنایع میگیرن، از سمت میگیرن.
میگن یه نوع خاص فلش تانک ما آوردیم، تولید داخل نیست، میرن و مشابه هم نداره. لنت که ما دیگه الان دو تا سه تا کارخونه لنت سازی معتبر توی مملکت داریم، مگه نیست ها؟ لنت رو میرن میگیرن، یعنی شما هر چی که بخواهید رو میرن اینا میگیرن، اصلا نمیگید لیست دیگه نمیدن، میگن هر چی داری سند رو بده. اسباب بازی رو میرن میگیرن، اسباب بازی جزو کالای ممنوع است دیگه، اسباب بازی رو دارن میگیرن. الان گور رو داره اسباب بازی میاد. این تو سامانه‌های دولتی خلاف ازاری میشه، یعنی کالای دیگه جا زده میشه یا بازم همین؟ والا ببینی تو اجراییاتش رو من نمیتونم چیزی بگم، نمیشه حرف زد. قانون مبارزه با فساد گذاشتن، میگن از افشاگر، از کسی که حرف میزنه حمایت کنین، ولی ماده 17 قانون ارتقاء دیگه میگه اگه کسی اومد حرفی زد برید تحقیق کنین ببینید حرف این آدم درست هست یا نه. توجه فرمودی؟ من هیچ کس رو متهم نمی‌کنم، ولی اتفاقی داره میفته. تو صادرات شما آمار صادرات ببین، بعضی از اقلام صادراتی او تعرفه سایر از اصل تعرفه کالا بیشتر رفته. بله کل تعرفه‌ای داریم حجم آره. زیادی مثلا داره. ما به تعرفه مثلا روغن صنعتی داریم ما مثلا ببینیم مثلا سال گذشته سال قبل 2.5 میلیون تن روغن صنعتی از این کشور به اسم روغن صنعتی، روغن ترمز، روغن موتور و سایر صادر شده. صدا میکنیم یا آقای گمرک بیا، آقای ستاد مرز با قاچاق کالا بیا، آقای چون سمت بیا، آقای استاندارد بیا، اما اصلا اینقدر روغن نداریم. شما 1 میلیون تن روغن بیس داری، 300-400 هزار تن شو میدی داخل، 500-600 هزار تن برای صادرات داری، 670 تن روغن سوخته، روغن دست دو از بازار جمع آوری میکنه، اینو دوباره تصفیه میکنه، اینا همه رو هم میشه 1 میلیون 1 میلیون زد. 2.5 میلیون از کجا خلق شد؟ ما اصلا اینقدر روغن نداریم. پس چیه این؟ بعد میریم اینو همه به اسم سایر ازار شده و اینا عمدتا میتونه مثلا فراورده یارانه ای باشه. شما فسادی که الان توی بخش صادرات که حداقل من تسلطم بیشتره چون کار وارداتی نمیکنه، خیلی از اقلام میبینی که بند سایر از بند اصلی قلم اصلی صادراتی کشور بیشتر. حریف هم نمیشن که آقا شما نباید که سایر ها، سایر یعنی حاشیه، یعنی یه چیزی که یه مقدار فرق داره با اصلی. حاشیه که نمیتونه بر اصل غلبه کنه. در بسیاری از بندهای صادراتی ما این مشکل هم داری، این فقط موضوع واردات نیست. نه تو صادرات هم این بعده داره. الان که بحث برگشت عرضه، کارتای اجاره‌ای زیادی داره استفاده برای صادرات میشه که برگشت عرض نداره. نمیخوام برگشت ارز بدم، اظهار کنم یا اصلا ارز ببینید برنگرده. از سال 97 تا الان بانک مرکزی بیاد اعلام بکنه چند درصد از کالای صادراتی که رفته ارزش برگشت، اینو که آمار باید بتونن بدن. که ببینید بحث تجزیه و تحلیل آماری باید الان با توجه به سامانه ای پی ال گمرک، سامانه جامع تجارت باید این آب خوردن و لحظه‌ای باشه. الان بعضی از اینا که کارت اجاره میدن، آقای عبداللهی دو کارتی هن. اول کارت شخص حقیقیشون رو میسوزونن، کارت شخص حقیقی که سوخت توی یک سالی که داره کار میکنه بررسی های مالیاتی صورت نمیگیره طبق قانون مالیات ها. سال بعدش باید اتفاق بیفته. تو سال بعد کارت حقوقی رو وارد میکنن، یعنی حقیقیه که دیگه پر میشه، دیگه احساس میکنن که خطرناکه، تا جایی که میتونن باش کار میکنن. برای اینکه مالیات ندن سال دیگه اساساً اینه. اساساً امروز کارت‌های اجاره‌ای هستن برای همین بس ارزی واردات که عرض کردم خدمتتون، ما به تفاوت نیمایی رو ببرن بخورن و مشغولن و برای صادرات که ارز برنگردونن و داره به وفور داره استفاده میشه، به وفور استفاده میشه. چندین مورد رو من شفاهن اومدم به اتاق بازرگانی گفتم آقا این کارت از فلان اتاق حقیقیش داره همینجور 70 میلیون دلار صادرات انجام شده روش، الان حقوقی رو داره وارد میکنه، جلویی رو بگیرید، این کارت اجاره ایه. گفتن نه ارز برمیگردونه. ارز چجوری برمیگردونه؟ مگه میشه کسی صادرات نکرده ارز رو برگردونه به نرخ نیمایی بفروشه به سامانه؟ من عقلم قد نمیده، یعنی نمیتونم همچی چیزی رو باور کنم که کسی کارتش رو اجاره میده و روش صادرات داره صورت میگیره، توجه فرمودی، و این ارز رو برمیگردونه، اینی که صادرات نکرده ارز برمیگردونه، ارز کی رو برمیگردونه؟
اینم سوال ها، شاید واقعا فساد باشه، زده بند باشه، پولشویی باشه، نامه الکی بگیره، نمیدونم واقعا چه اتفاقی میفته. ادعاشون اینه، میگن اینی که صادرات نمیکنه ارز برمیگردونه. خب من میبینم که یه کارت تو دست 20 نفر آدم دارن روش صادرات میکنن، معمولات هم مال این آدم نیست. توجه فرمودید بیارنش اصلا. این آدم مگه نه صادر کننده است؟ بگن آقا تو این بشقاب رو صادر کردی، این بشقاب رو از کدوم کارخونه خریدی؟ اینا که همه باید اثبات شدنی باشه دیگه. نمیشه این بشقاب رو که نمیتونه داخل خونه خودش تولید کنه که، اینو رفته از یه چینی ساز داخل این مملکت خریده. از کی خریدی؟ فاکتورت کوک که خریدی، از اونی که خریدی و ارز اومده به حساب تو بایستی داخل اون کشور باشه دیگه. اون فروشنده کی بوده؟ با کجا ارزش رو فرستاد؟ دو مورد صادر کننده نمونه شده بود، شب آخر روز بر فهمیدن که آقای آقا خودش نبوده، اسمش تو لیست صادر کننده نمونه خارج کرده. یعنی اینقدر صادرات داشته که جز لیست صادر کننده از ارزشی جز لیست صادر کننده. بعد که نزدیک پیتو رفتن بررسی کردن، گزارش اومد که بابا این بابا اصلا صادر کننده نیست، مثلا دو روز مونده به رو اعلام روز ملی صادرات تو رسن اونو برن تو لیستشون حذفش. بحث 600 تا پورشه رو مطرح کردی، این مقام مسئول وقت اتاق اومد جلوی دوربین صدا و سیما گفت 600 تا نبوده، 25 تا بوده، مال فلان زن هم بوده، دستمزدش هم اومد گفت. خب وقتی تو دیتیل رو جزئیات رو تا یه اندازه میدونی، چرا اقدام نمیکنی به وقتش که این به فاجعه تبدیل نشه؟ همین صحبت های من امروز صبح داشتم میدیدم که آقای دکتر خانی مسئول واحد پولشویی، معاون مربوطه پولشویی در وزارت اقتصاد، که از دوستان عزیز ما هم هست و بسیارم از مردان نیک و زحمتکش هست و تو هر مرحله هم که بوده انصافا تلاش کرده که کارشو به نحو احسن انجام بده، در حضور رئیس محترم قوه قضاییه بحث کارتای بازرگانی اجاره ای اونجا مطرح شده. من فیلماش الان هست تو فضای مجازی، از امروز صبح منتشر شده بود. اونجا خود آقای اجایی گفته بودن که چرا ما باید بذاریم صدور کارت بازرگانی اتفاق بیفته که برسه به مرحله پولشویی و کل دستگاه رو درگیر کنه. همه حرف ما اینه آقای عبداللهی، به خدای احد و واحد به راحتی میشه رصد کرد، به راحتی میشه جلوگیری کرد، ولی بنده دیدم که عزم برای جلوگیری نیست. آقا دو ماه اختیار جلوگیری رو بدم به بنده هیچ مسئول. من حاضرم رایگان بیام کل گمرکات کشور رو، ابزارش رو بذارم در اختیارم، ابزار رو بذارم، من مونیتورینگ رو بتونم ببینم، بر اساس مونیتورینگ ای پی ال و سامانه جامعه تجارت بنده روزانه جلو کارت اجاره‌ای رو میگیرم، روزانه میگیرم، اصلا لحظه ای میگیرم. خیلی راحته. اطلاعات بر تقاطع این تقاطع گیری کاملا هست. ببینید یه کارت بازرگانی، ایشون تاجر فراورده‌های نفتی، همه به عنوان تاجر فراورده‌های نفتی، صادراتم واردات نه، آقای دکتر حسینی رو به این عنوان می‌شناسن. اگر آقای، خیلی معذرت می‌خوام، جسارت می‌کنم، اگر آقای دکتر حسینی امروزی که صادرکننده فراورده‌هاست و همه هم به این عنوان می‌شناسن، یه مرتبه از گمرک لنگه دمپایی به نامشون صادر شد، از گمرک آبادان نمیدونم صادرات بشقاب به نامشون صادر شد، از گمرک بوشهر صادرات سیمان صادر شد، این اصلا داره نشون میده که انحراف داره اتفاق میفته و کارتای اجاره‌ای این شاخص‌ها رو دارن. گمرک ایران تقاطع‌گیری رو شاخص بندی کرده، من دارم بخشنامه رو، بخشنامه علیرغم اینکه میتونست کامل تر باشه ولی در نوع خودش کار بسیار قشنگیه، آمده به شاخص‌های کارت اجاره‌ای رو مطرح کرده. اینها وکیل‌های متعدد در گمرکات متعدد دارن. ببین یه صادر کننده یه وارد کننده مبادی خروجیش مبادی خاصه. سالها آقای دکتر حسینی از بوشهر قیر صادر می‌کرده، درست آقا یا نه؟ شما صادرات قیر رو بردید لنگه؟ بردید چابهار؟ نه. ببین شاخصه، یه کارت رو میدن دست یه مافیا، مافیا وکالت رو به 20 جا میده، از 20 جا صادرات. و بزرگترین تاجر دنیا راکفلر هم باشه اینجوری کار نمیتونه بکنه، اصلا نیست، اینا جزء شاخص هست. سالهای قبل توی واردات آقای کرباسیان یه موقع این کار کرد، دید مثلا سیکیدی خودرو از جای مختلف داره میاد میشه یه خودرو، این مقاطعی فهمید و این جلوشو گرفت، دوتا پرونده سنگین دید که آقا همینو تیکه تیکش کردن،
به اسم افراد مختلف از گمرکات مختلف اومده با یه کالای کامل، کالای هوشمند تونست بعد یقش رو گره که آقا کل چیز باید بدین، مثلا تعرفه رو باید پرداخت کنی. با این کارشون تونستن تعرفه بسیار کمی رو پرداخت کن. این کار حتما تو صادرات هم شده. آره آیه دکتر چرا گمرک کردی کارو خیلی مؤثر. هر جا هم که ما گزارشاتی میشنیدیم و میگفتیم ورود میکرد و رسیدگی میکرد. من واقعا کارش ولی اتاق هیچ وقت دغدغه نظارت و پیگیری مثال نداشت. یعنی یک بار اصلا اتاق ساختاری برای نظارت نداره. نداره نه. اصلا چیزی مثل که من نظارت میکنم بر اعضام، بر عمل کردم، بر کارت ها، بر صدور کارت، بر مسائل مالی اتاق، ما چیزی چیزی تو اتاق اصلا نداریم. درست. الان بحث اتاق اینه که اگر مثلا خروج ارز یا اگر تخلفات ارزی داریم، اون شکلی که سوء استفاده هایی که از ارز نیمایی میشه، یه فقط صرفا دلیلش تفاوت قیمتیه، یعنی رانتیه که اینجا وجود داره. بله. و این باعث شده که یک عده دنبال این داستان بشه. بله. و اینکه ما نه مالیات هم اگه چن رانت ارزی هم نباشه باز مالیات پرداختن مالیات همیشه هست. خلأهای قانونی هم اینجا موثر بوده یا صرفا خلأ رانتیه که باعث شده که اختلاف مبلغیه که باعث شده؟ ببینید یه منفعت مالی باید باشه. ببینید کسی که این منفعت رو داره، الان مثلا یه تاجر همشهری خود بنده، دوست خود بنده، یه محموله رو آورده، این محموله هزینه تمام شده به صورت کاملا قانونیش در اومده تخمه آفتابگردون، مغز تخمه آفتابگردون، این را از روسیه خریده به صورت کاملا قانونی، کاملا قانونی وارد کشور کرده، به من میگه نمیتونه بفروشه. تمام شده این تا توی سردخونه به قیمت امروز، چون گذشته تو سردخونه، در اومده هر کیلوی 80 تومان. میگه الان دارن تو بازار میفروشن کیلوی 75 تومان. این کجا اتفاق میفته؟ چجوری میتونه یه وارد کننده ای رو ارزون کنه که یه رانت ما به تفاوت ارزی داشته باشه، یه رانت پرداخت نکردن مالیات داشته باشه و یه رانت اظهار خلاف، حالا یا وزن یا تعداد یا تعرفه. این اتفاقات در گمرکات قبلا بوده، البته الان جرم انگاری شده. خیلی کسی که اینو بخواد انجام بده باید خیلی آدم شجاع و نترسی باشه، چون اگر رفت توی فاز قاچاق خب بالاخره تبعات بسیار بسیار سنگینی داره. ولی خب بازم داره انجام میشه. امروز همزمان با ایشون یه محموله وارد شده، دارن کیلوی 75 تومن میفروشن، ای آقا روش در اومده 80 تومن، و چون تسهیلات هم گرفته حسابی گرفتار شده، میگه من تسهیلات هم داره چیز میشه، مجبور میشه بره با زیان. ببینید این اتفاقهایی که داره میفته آسیباش نه تنها آسیب به خزانه کشوره، یه تعدادی تاجر درستکار دیگه رو هم از میدون به در میکنه. تو بحث صادرات این کارتای اجاره‌ای، ما سال گذشته یکی از صادرکننده های بزرگ مواد معدنی از دوستانمون گفت آقا من دارم از حیز انتفاع ساقط میشم. این صادرکننده کاملا معتبر که رو کارت خودش داره صادرات، گفتیم خب دلیلش که آقا دلیلش اینه که اینها ارز بر نمیگردونن، من ارز بر میگردونم، اون ارزش رو تو بازار آزاد میفروشه دلاری اون موقع 30 تومن بود، من باید بدمش به نیما دلاری 24 تومن، او تو هر دلار 6000 تومن از من جلوه و من دارم بازارهای صادراتی خودم، رقبای چیز طرفای صادراتی خودم رو دارم از دست میدم، چون من بر اساس جزئیاتی که رو کاغذ آوردم بهش اعلام میکنم هر کیلو گچ، هر کیسه گچ اینقدر، هر کیسه سیمان اینقدر. او به من میگه آقا فلان صادر کننده‌ای که من میشناسمش داره به تو داره اعلام میکنه نصف، نمیدونم 10% زیر قیمت تو. خب معلومه دیگه از یه صادر کننده به نام نمیخره و این صادر کننده به خودی خود یا میره همون کار رو انجام میده یا دیگه صادرات نمیتونه بکنه. ببین آسیباش خیلی سنگینه. خود برو عسکر اولادی سال آخر گفت من هیچ کار انجام، واقعا سال آخر کار انجام نداد، گفت من نمیتونم با این وضعیت عرض بیاره اینا. بالاخره یه صادر کننده شناخته شده معتبر بینالمللی صاحب برند نمیتونستم تخلف کنم. بالاخره بورس دو تا کالا دست های عسکر هم تو خشکبار بود هم تو زیره بود پسته بود، گفت که آقا سال آخر ما باش در تماس بگو من صادرات متوقف کردم. یعنی هر کی درست کارتر باشه همین دیگه آدم جریمه میشه. خیلی بده. ببین یه کاری هم که ما راحت میتونیم کنترلش کنیم، راحت میتونیم ببندیمش، راحت میتونیم ضربه بهش بزنیم،
ما رصد نمی کنیم، کنترل نمی کنیم، توجه فرمودید. خب معلومه سوء استفاده صورت میگیره. ببینید همه جای دنیا وقتی یه راه و رخنه‌ای وجود داشته باشه برای دررو، همه تمایل دارن، عموم مردم تمایل دارن، عموم کننده ها تمایل دارن برن به اون سمت. وظیفه حاکمیت هست که باید بیاد پیشگیری کنه، بیاد منافذ رو ببنده. ببینید از کشورهای پیشرفته سازمان ها پیچیده، مردم ساده میشه. اروپا که میری مردم فهم میکنن اروپایی خیلی آدم مسلمان ها، نه، سیستم ها اینقدر هوشمند و پیچیده است که هر جا خلاف بکنه با چه طرف گرفته میشه، مجبوره درست بره، مستقیم بره، ترافیک رعایت کنه، مالیات چی بده، اگر نه از هستی ساقط میشه. تو کشور ما متاسفانه سیستم ها ساده، یه عده 10% هستن که ال همه چی هستن، همه چرا قرمزا رد میشن، هر وقتا رفتن نف کردن، دیدن که آقا میشه چرا قرمز عبور کرد، میشه این سیستم های مملکت دور زد، میشه گمرک دور زد، سامانه رو دور زد، چون بانک مرکزی رو دور زد، اینا تا بیان خواب بیدار بشن 3-4 سال طول کشید. این 2-3 سال بار بندیل شمید بچه مل میکنه از مملکت میری دیگه، میکنه همه مهاجرت ها، مهاجرت های مثلا تحصیلی نیست، نه، خیلی از این مهاجرت ها اینجوری دیگه، طرف یا یکی 2 سال از این خلای قانونی از این سازمان های ساده ما سوء استفاده اش میکنه، یه پول کلانی میمونه، بعدش هم میره ترکیه، میره امارات، میره کانادا، میره اونور اونور دیگه، بعد شما برو حال دنبالش بگرد، برو پیگیری کن، چیزی دستت نمیگیره. واقعا سازمان های ما سازمان های هوشمند و پیچیده ای نیستن، خیلی سعی کردیم. هم سامانه جامعه تجارت ما هوشمند نیست، داشبورد نیست، خب نمیتونه ازش اطلاعات بگیره، یا مثلا این سیستم هوشمند سوختی که ما گذاشتیم، او قرار بود مثلا یه کارت سوخت روش تجزیه و تحلیل بشه، اطلاعات بشه، آمار بشه، ماشینات هیچ استفاده ما ازش نمیکنیم. خب هی کشور کردیم پر از سامانه، این سامانا خوبه به شرطی که شما بتونی جلوگیری به هم کل نرم افزار کشور به هم وصل بشه. وقتی نرم افزار کشورت به هم وصل نیست، به هم ارتباطات نمیده، سب شرکت ها برای خود جدا، گمرک برای خود جدا، قوه قضاییه خود برای خود جدا، شما اولا اینقدری که هزینه کردی نمیتونی ازش بازدهی داشته باشی. میگیم هوشمند، ولی هنوز دولت هوشمندی نیست، لازم ازش سوء استفاده میشه. درست. رد این پولا رو میشه تو خرید ملک در ترکیه یا تاسیس شرکت ها در ترکیه، خیلی حجمش هم بالا بوده، اینجا رو میشه زد دیگه، یعنی اون بخشی از این پولا احتمالاً از این مسیر رمز ارزای مقدار کار رو دشوار کرد، صادرات، واردات و رانت هایی که اینجا بود. تنها سرمایه کشور نشون میده امسال 10 میلیارد دلار خارج شده از کشور، حال بخشش اینجوری خارج شده، بخشش به روش های دیگه خارج شده، از گزارش ها صادرات گزارش دیگه هست که توی سالا 166 میلیارد دلار از مملکت خارج شد دیگه، صادرات که ارزش برمیگرده، بله، تو تراز سرمایه کشور 166 میلیارد. ما تو بس فرآورده نفتی چندین آدم داریم که آدم ها شناخت شده بوده که الان تخلفات زیادی کردن، مقدار زیادی کالا رو خارج کردن، الان رفتن تو دبی ترکیه نشستن نیستن. و هیچ که دست بهش نمیرسه دیگه، یعنی تو حتی اتحادیه ما حداقل خودم 4-5 مورد من میشناسم، اونا همون از همون خلا استفاده میکردن، از خلا استفاده کردن، مثلا به عنوان فرآوردهای نفتی، به عنوان به اسلام نیروفاینری، به عنوان تولیدات اومدن چیزای دیگه رو بعضی گیر افتادن، بعضی هم قبل از اون که گیر بیافتن خارج شدن، الان دستش که بهشون نمیرسه، راحت دارن دبی میگردن، راحت دارن ترکیه میگردن، بعضی دارن تجارت میکنن، هنوز با ایران دارن، از اونجا با اسمای دیگه دارن تجارت میکنن، خودشون نیستن. یه سوالی بکنید از بانک مرکزی، بگید چه میزان ارزی که صادرات شده و برنگشت؟ یه موقع که آقای همتی میگفت 30 میلیارد، ولی آخریا کم شد، تا 10-15 میلیارد تو دلار فکر میکنم بر نگشتن. من به نظرم میاد بیش ازی باشه. ببینید ما داریم تو بنادر نگاه میکنیم، میبینیم خیلی از این صادرات رو کارت اجاره ایست، مگر این که روی کارت ها ارزی برگردونن، یعنی طرف این رو من نمیدونم واقعا، یه همچی ادعایی رو یه بار انجام میده مثلا، ببینید یه همچی ادعایی رو من شنیدم، ولی میبینم که این کارت کارتی نیست که دست خود صاحبش باشه، چون این کارت رو 20 نفر دارن روزانه روش صادرات میکنن، کسای غیب دارن صادرات میکنن، اینا رو ما داریم میبینیم، توجه فرمودی؟ داریم میبینیم، مشاهده است. حالا عرض این برگشته نمیدونم، یعنی این برام برای بنده یه سواله که کسی که صادرات نکرده چجوری عرضش برگشته، چجوری تونسته مستهلک کنه،
این واقعا یه سوالی کاش یه متخصص الفنی تو حوزه ارزی بانک مرکزی می اومد اینو جواب میداد، چون چیزی که ما داریم میبینیم عموما صادرات رو همین کارتاست، عموما صادرات رو همین کارتاست. درست آقای دکتر، قانون اتاق بازرگانی هم ظاهرا در مجلس داشت آخر چکشکاری میشد، میخواست نهایی بشه حالا، ولی خب اتاق بازرگانی همزمان تو رسانه‌های مختلف بحثش این بود که دارن اتاق بازرگانی رو از اون رسالت اولیاش دور میکنن و دارن تماما تبدیل به یک نهاد دولتی میکنن. چقدر صحت داره؟ یعنی واقعا دولت میخواد این نهاد رو هم بگیره یا بحثش اصلا یه چیز دیگه است؟ ببین حداقل دو سه سال گذشته تیمی که منتقد عملکرد اتاق بود چند تا کار رو با هم شروع کرد. یکی رفت تو مراجع قانونی بابت انتخابات شکایت کرد، دو اومد به مراجع نظارتی رو بالاخره شورای نظارت زیر فشار گذاشت که آقای تخلفات تو اتاق صورت گرفته، اونا سازمان حسابرسی رو مأمور کردن بره توی اتاق و اسنادرسی کنه، حسابرسی کنه، مشغول هستن. با نماینده مجلس تماس گرفت که آقا بالاخره شما قانون 14000 مصوب کردی، درآمدهای معلوم نیست کجا هزینه شده. نماینده مجلس مصر شدن تحقیقات فحص بر اتاق به اصطلاح تحقیق تفحص و پیگیری کردم و تصویب کردم با رأی بسیار بالا، هم در کمیسیون هم در صحن مجلس با رأی بسیار بالای تحقیق تفحص برای اولی بار از اتاق مصوب. و از اون برم برای اینکه آینده اتاق تضمین بشه رفتن دنبال اصلاح قانون اتاق. خب مخصوصا بعضی اتاقا که خیلی لطمه خورده بودن از آیین‌نامه فعلی اتاق و با همکاری نماینده‌های مجلس. و دو سال قبل این موضوع داره پیگیری میشه، این نیست که بگیم دولت دنبال این کار بوده، نه، این پیشنهادی بوده که از خود درون اتاق داده شده و نمایندگان مجلس هم به اصطلاح حمایت کردن و این اومده در کمیسیون اقتصادی مجلس. اصلا حضور دولت در تصحیح قانون حداقلی حداقل اینه که گرایایی که کمیسیون اقتصادی داره میگه ما دو جلسه نداریم که نماینده دولت وزارت سمت یکی باشه، هر روز یکی اومده. و دولتش موقع خیلی دنبال اصلاح قانون اتاق نبوده، ولی مجلسی ها و اعضای اتاق مصر بودن. من خودم دو سال گذشته با معروف بیشترین همه جلسات تقریبا رفتیم برای اصلاح قانون از طرف طراحان. پس اتاق قانون طراح داشته، طراح از خود بخش خصوصی بوده و نگاهش این بود که اتاق باید شفاف باشه، اتاق باید نظارت پذیر باشه، نظارت نباید در اون اتاق باشه، نظارت باید از حاکمیت نظارت کن برای اتاق، چون اتاق خارج از اتاق بالاخره به نوعی سازمان حاکمیتیه، حداقلش اینه که سازمان خصوصی دارای چی؟ عهده‌دار خدمات عمومی دیگه، داره خدمات عمومی را ارائه میده. لذا این که بگیم اینا برای اینکه فراری کنن یک سالی مقاومت کردن بعد مجبور شدن دیگه تن دادن، دیدن که اینقدر ایراد اشکالا در اتاق قانون فعلی هست، خودشون اومدن همه جلسات اتاق یه طرف ما پای جلسات اصلاح قانون اتاق بوده، با تیم پرقدرت اومده اتاق، وزارت صنایع بوده، مرکز پژوهش‌های مجلس بوده، طراحان بودن، اعضا کمیسیون اقتصادی مجلس هم بودن. خب اینا نشستن بالا پایین کردن بند به بند این قانون رو مطالعه تطبیقی شده، قوانین بقیه کشورها گرفته شده، اشکالات هر مورد قانون اگر یه قانونی اصلاح دادیم گفته آقا این به این علت میگیم اینجوری اصلاح باید صورت بگیره، آقا عضویت باید مثلا یه مقداری اهلیت سنجی بشه، آقا کسی که میخواد کاندید بشه حتما مثلا یه حداقلی از فعالیت اقتصادی داشته باشه. بند بند این قانون یا ماموریت اتاق، اصلا اختیارات اتاق اضافه شده، اصلا اتاق که ماموریت نداشت 4-5 ماموریت برای اتاق قائل شده. اختیارات اتاق تو بحث تعرفات، تو بحث واردات، تو بحث بسیاری از قوانین افزایش پیدا کرده. خب قوانین بعدی که اتاق بعداً بهش به اتاق اختیارات داد، چون اونا همه تجمیع شد تو قانون جدید، چون بسیاری از قوانینی اختیاراتی که اتاق داشت تو قانون اتاق نبود، مثلا تو قانون رفع موانع بود، تو قانون تسهیل کسب و کار بود، اینا همه تجمیع شده یه قانون بسیار نسبتاً جامع شده. اگرچه بالاخره نماینده مجلس هم دیدگاه خودشون داره، یعنی ممکن نمیتونسته به عنوان طراح، ما یه متن پیشنهادی داشتیم که به عنوان اصلاح پذیرفته شده بود، ولی در عمل اتاق تاثیر داشته، دولت تاثیر داشته، نماینده مجلس تاثیر داشتن، مطالعات مرکز به جای مجلس تاثیر داشته و رسیده به یه متنی که تقریبا دیگه همه قبولش دارن.
ولی چون نمیدونن توش نظارت محکم شده، حساب کتاب کشیده خواهد شد و شورای نظارت خیلی به اصطلاح تعدادش افزایش پیدا کرده و وقت مثلا رئیس اتاق وقت دبیرشه دیگه، اعضایی هم که از بخش خصوصی هستن انتخاباتی هستن، یه مقدار مزاق اتاق خوش نمیاد که روش نظارت کنه. لذا مرتب دارن میگن که آقا این مثلا بخش خصوصی رو محدود میکنه، اختیارات بخش خصوصی رو کم کرده، حاکمیت داره در اتاق دخالت میکنه. نه این یه کاره همزمان بین نماینده بعضی از نماینده‌های مجلس بوده و منتقدین وضع فعلی اتاق. درست. به انتخابات امسال میرسه؟ نه عملا نمیرسه تاسفانه. اگر میرسید تاثیر خب تاثیرش بسیار پررنگ بود، ولی حالا اصلاحاتی که به اصطلاح اونای هم به اصطلاح شورای نظارت به جمع‌بندی رسیده که قبلش به اصطلاح مطرح میکردن که چون وزیر صنایع آخرین بحثا بود که گفته کمیسیون وزیر صنایع در چیز گذاشت که آقا شما انتخابات عقب بندازین تا این قانون مثلا تصویب بشه. اونا تو جلسه قول داد آقا ما بسیاری از نگرانیایی که شما داریم توی قانون دیده شده، ما سعی میکنیم تو آیین‌نامه انتخابات اتاق اینا رو از همین الان اعمال بکنیم. حال باید ببینیم فردا که اگه فردا یا پس فردا یا آیین‌نامه مصوبه شورای نظارت میاد بیرون، اگر این چیزا توش دیده شده باشه خب خیلی مهم نیست. تاش بالاخره ما می‌خواستیم اهلیت باشه، نظارت باشه، انتخابات توی فضای شفاف و درستی برگزار بشه، کسی که میاد رأی میده فعال اقتصادی باشه. اگر توی آیین‌نامه دیده باشه خب حال خیلی نگران نیستیم، بالاخره آیین‌نامه اصلاح شده و اشکالاتش برطرف شده، شورای نظارت هم مصوب کرده دیگه، آیین‌نامه قانونیه که میشه انتخابات برگزار کنی. و فکر بکنم اونم دیگه مثلا یه جلسه دیگه، آخرین جلسه قرار شد نهایی بشه تو هفته آینده و بره دیگه در روال قانونیش قرار بگیره. حداقل این کاری که دو سال گذشته انجام شده یه قانون درست شفافی، یه قانونی که اصول حکمرانی توش رعایت شده باشه، ما برای اتاقای بازرگانی به عنوان باقی از سالات من فکر میکنم ما یه دو سال گذشته یه قانون خوبی برای اتاق تهیه کردیم. خب جناب معروف یک جمع‌بندی داشته باشید از بحثمون. و والا جمع‌بندی اینی که ما تمام هدفمون این بود که اصلا ما توی موضوعات اتاق بنده به شخص آقای دکتر حسینی هم مطمئنم با توجه به اینکه 20 سال پیش ما با همدیگه شروع کردیم، ما یه جمعی بودیم که با همدیگه شروع کردیم که ما کانم با همدیگه ادامه دادیم. حالا بعضی ها یا جدا شدن به دلایلی نیامدن دیگه، حضور پیدا نکردن، بعضی ها نه با ما اختلاف عقیده داشتن، ولی این جمعی که الان هستیم هیچ گونه متامع شخصی در موضوعاتمون در بحث اتاق بازرگانی نبود. ما اتاق رو به عنوان یه نهادی که میتونست تنظیمگر باشه، میتونست مطالبه‌گر باشه برای بخش خصوصی و کمک کنه به ارتقای منافع ملی و اقتصاد کشور در نظر میگرفتیم و همه تلاشمون رو هم کردیم که اتاق در واقع در این وادی قدم بزنه و راه بره و کنشگری داشته باشه. خب جاهایی دیدیم خوب عمل میکنه، حمایت کردیم، جاهایی دیدیم نه به بیراه هست، انتقاد کردیم، ولی در موضوعاتی که داشتیم با اتاق مطلقا بحث شخصی و متامع شخصی مطلقا نبوده، مطلقا نبوده. آسیب هم دیدیم، سختی هم کشیدیم، از کار و زندگی شخصی خودمون هم بعضا باز موندیم، بیمهری هم دیدیم، توهین هم شنیدیم، همه جوری بوده، ولی سعی کردیم با توجه به این که هدفمون ارتقای منافع ملی بوده، ارتقای اقتصاد کشور بوده و اینی که بالاخره اقتصاد کشور به یه سر سامونی برسه که ما برسیم به این نقطه ای که بیکاری داخل کشور آمارش بیاد پایین، رفاه عمومی افزایش پیدا کنه، هدف این بوده. کماکان هم تا پایان این دوره هستیم، یعنی سعی میکنیم که این کنشگری مطالبه‌گری رو در رابطه با اتاق داشته باشیم و خواهشمون هم از دستگاه‌های نظارتی، از حاکمیت، از مجلس اینه که اونها هم نگاهشون رو معطوف به همین وضعیت بکنن. بخش مهمی از اعتراضات، نارضایتی‌هایی که امروز ما شاهدشیم، اینا ریشه در نابسامانی‌های اقتصادی داره، برمیگرده به معاش مردم، برمیگرده به معاش این جوانا، برمیگرده به آینده‌ای که براشون آینده مبهمیه. ما وظیفه داریم، بالاخره وقتی آمدیم در یه نهاد عمومی قرار گرفتیم، وظیفه داریم که کلیه کنش‌های اون
نهاد عمومی رو هماهنگ بکنیم با افزایش در واقع سطح رفاه عمومی کشور و در واقع پاسخدهی به منافع ملی. ما تمام حرفمون اینه، میگیم چند هزار میلیارد تومان رو این مردم دادن به شما، گفتن ما نمیتونیم این پول رو صیانت کنیم، نمیتونیم ازش استفاده کنیم، که انه یه پولی رو میبرن در بانک پسنداز میکنن، سودش رو میگیرن میزنن زخم زندگیشون. مردم این مملکت هم بر اساس قانون مصوب چند هزار میلیارد تومان پول رو دادن به شما، گفتن این کارا رو برید برای ما انجام بدید. کارا رو هم نمایندگان این مردم برای شما تعیین کردن. شما اگر این کارها رو انجام میدادید، سطح نارضایتی ما نمیگیم از 100 میرسید به 0، نه، از 100 میرسید به 90، از 100 میرسید به 80. توجه فرمودید؟ و شما نکردید. و تمام بحث ما و تمام گفتگوی ما با این اتاق این هست که برگردید به اصل خودتون، برگردید به ذات خودتون و برگردید به اینی که کمک کنید به ارتقاء منافع ملی، کمک کنید به رفاه مردم، رفاه زندگی مردم، به رفاه جوانان این مردم. اگر ما میتونستیم خیلی کارهای مهمی های عبداللهی در این اتاق انجام بدیم، ما میتونستیم مراکز فنی و حرفه‌ای مملکت رو فعال کنیم که مردم خودشون برای خودشون ایجاد اشتغال کنن، توجه فرمایید، بخش خصوصی فعال بشه، ملت نیستن پشت در دولت که صندلی دولتی گیرشون بیاد یا پست دولتی گیرشون بیاد. من به نظرم میاد که ترک فعلای اتاق بسیار زیاده با این چند هزار میلیارد تومان. حالا شاید امسالی که تورم زیاد شده یا پارسال پول بی ارزش شده، ولی پولی که طی سنوات گذشته از سال 90 تا به امروز اتاق وصول کرده، حجم بزرگی پول بوده که میتونست آثار مثبت ملموس و بسیار مناسبی رو جلو چشم ما قرار بده که به زعم بنده نداده. ما نتونستیم از اون تکلیفی که برامون مهیا شده بود و برامون مقرر شده بود به نفع منافع ملی استفاده کنیم و این باعث خسرانه. جنبندی من اینه که اگر این اتاق بخواد به همین شکل ادامه بده، عرضم به حضورتون ترکستانه و هیچ کمکی هم به ارتقای منافع ملی نخواهد کرد و باید بالاخره حاکمیت برای این مجموعه یه فکری بکنه. نمیشه شما چند هزار میلیارد تومان پول از جیب مردم مظلوم این مملکت به یه نهاد بدید و هیچ گونه نظارتی هم نکنید، هیچ گونه نسخکشی هم نکنید، بیارید بنشونید پای حساب و کتاب. یه مغازه‌دار صبح که مغازش رو باز میکنه، بعد از ظهر حساب کتاباش رو با هم تراز میکنه، یا زیان کرده یا سود. ما با اتاق چه کردیم؟ ما چه ترازنامه‌ای داریم؟ یه صورت مالی دادیم، اینقدر بردیم خرج کردیم، اینقدر گرفتیم، اینقدر بردیم خرج کردیم. این خرج کرده آثار وجودیش کجاست؟ آثارش تو اقتصاد ملی کجاست؟ یکی بیاد به من نشون بده بگه ما باعث شدیم که اقتصاد ملی از این نقطه برسه به این نقطه کوچولو، نقطه خیلی بزرگی هم نه، در مقابل پولایی که تو کل کشور داریم مبلغی نیست، ولی همین مبلغ میتونست آثار مثبت خوبی از خودش برجا بگذاره. حداقل تو روابط بین الملل، حداقل در باب مشاوره، بازاریابی، همون چیزی که قانونگذار تکلیف کرده دیگه. شما ببینید در رابطه با مشاوره خداوکیلی تو اتاقای بازرگانی سراسر کشور چه کاری صورت گرفته؟ این اعضا گرفته ها ناراضی، پول رو دادن، آش نخورده و دهان سوخته. چه مشاوره گرفتن؟ مشاوره مالیاتی گرفتن، مشاوره بازاریابی گرفتن، چه کاری انجام دادن؟ تو همین حوزه عراقی که حضرت عالی هستید، اتاق بازرگانی چه کار موثری در ایجاد یه مرکز تجاری معتبر انجام داده؟ رئیس مشترک اتاق ایران و عمان، عمان یکی از کشورهایی است که ثابت شده تو 10 سال گذشته که کمک موثر داره برای اقتصاد ایران به انهای مختلف. آیا پسندیده نبود که یه مرکز تجاری ایران در عمان داشته باشه؟ درخواست رو اتاق مشترک ایران و عمان برده به هیئت رئیسه اتاق ایران رد کردن. خب بحث مالی بوده؟ بحث مالی نداریم. خب نداره، ببین اتاق مشترک که نداره که، اینا جزء مخالفت اتاق میگه. هیچ، من تو صورت جلسه اتاق ایران دیدم اتاق مشترک ایران و عمان درخواست تأسیس مرکز تجاری آورد، رد شد. چه دلیلی؟ زمانی که بحث مراکز تجاری دوران آقای احمدی نژاد گرم بود، یه پولی سازمان توسعه تجارت داد، یه پولی اتاق ایران گذاشت، رفتن تو سودان. اصلا گرفتاری درست شد. آقا بنده یکی از کسانی بودم که مأمور شدم
بحث موضوع سودان را سر سامون بدم. 3 سال بنده و یکی دیگه از دوستانمون، اونا بیشتر زحمت کشیدن، من کمترین بودم، و دبیر کل اون مرکز تجاری آقای دکتر کرباسی، به مصیبت تونستیم سند او زمین رو بگیریم. بعدش هم که روابط ایران و سودان به او مشکل خورده و او زمین هم افتاده اونجا و 1 میلیون دلار هزینه شد برای خرید زمین، فقط خرید زمین. مرکز تجاری تأسیس میشه. نشد. ما بازار اصلیمون کنارمونه. ببینید عمان برای ما حیاتی است به لحاظ مبادلات مالی که امروز داره ایران انجام میده. از امارات قبلا بوده، الان شیفت شده اومده توی عمان، درست آقا یا نه؟ بله. عراق برای ما بازار بزرگ صادراتی مونه، افغانستان به همین. همین سال گذشته اومدن مرکز تجاری تصویب کردن، مرکز تجاری در تاجیکستان. ببینید اصلا صادرات ما به تاجیکستان چقدره؟ حجم وارداتون هم چیز زیادی نیست. اصلا یه کشور فقیره. اقتصاد 2-3 میلیاردیه. کل اقتصادش 2-3 میلیارده. بعد ما بریم مرکز تجاری کنیم تو تاجیکستان. منطقش کجاست؟ منطقه ای کار کجاست؟ چون آقای شافعی بالاخره اتاق مشهد هم هست. اتاق مشهد و اتاق مشترک با تاجیکستان هم دست اوناست. ببینید اینهاست که آزاردهنده است. ما باید الان مقتدرترین بهترین مرکز تجاریمون تو عراق باشه، حتی ترکیه، حتی ترکیه. ترکیه یه طرف تجاری مهم ماست. بعد ما بریم درخواست اینا رو رد کنیم بریم تاجیکستان یا بریم با بنگلادش مثلا، منطق کار کجاست؟ کار منطقش صغرا کبراش کجاست؟ بیزینس پلن این کجاست؟ فیزیبیلیتی کجاست؟ توجه فرمودید؟ دلم میخواد که نشود فیزیبیلیتی که میشه، بیزنس پلن میشه دلم میخواد، یا رد کنی همینجوری دلم میخواد رد کنم. ببینید گیرای کار اینجاست. بعد اتاق کمک کنه به ارتقاء منافع ملی با همین پول محدودی که بهش دادن. از من ایده بخوان، الی ماشاءالله ایده دارم 10 برابر این رو آقای دکتر حسینی داره، چون یه بیزنسمنه. من بیزنسمن کوچیکم، من در مقابل ایشون اصلا هیچ، ولی میدونم که ایشون 100 برابر بنده ایده داره. سراخان داده اتاق ایران که آقا ما اینقدر پول داریم میخوایم هزینه کنیم، بیان حالا بگی چیکار کنیم. خود دبیر کل اتاق ایران، من بهش گفتم آقای پولا بعد هزینه شده، واها بگو ما چیکار کنیم. یه 2-3 هفته بعد از اینم که به من گفت چیکار کنیم ولش داشتم. توجه فرمایید. اینه ما هدفمون، آقای عبدالله اینه. ما اتاقیم. از تمام این اعضای هیئت رئیسه اتاق ایران سابقه حضور ما تو اتاق ایران بیشتر بوده. غیر از آقای شافعی. نه، آقای شافعی هم نایب رئیس بوده. زمانی که بنده رئیس اتاق شهرستان بودم، آقای شافعی نایب رئیس اتاق مشهد بوده. توجه فرمودی؟ من تقدم برای خودم قائلم. حالا شاید دیگران بگن نه تو هیچی نیستی، ولی من برای خودم در این اتاق حق تقدم قائلم. ولی تا به امروز هیچ کس نمیده به ما بگه آقا ما بیایید بگید ما چی کار کنیم، بی ایده ایم چی کار کنیم. اگه بری بگی بی ایده ایت هم میگن نه ما ایده داریم، ولی عمل کو. شما یه چیزی رو به من نشون بدید، یه چیزی رو نشون بدید، بگید ما حاصل عملیات ارتقاء منافع ملی توسط اتاق بود. چرا یه سری پیپر و گزارش و اینا تهیه میکنن، این گزارشات هم گم میشه یا بعضا روش انقلت گذاشته میشه توسط حاکمیت و مجلس و فلان و اینا. مثلا یه گزارش در رابطه با آب داده بود دیپلماسی آب چند وقت پیش اتاق ایران. خب متخصصین امور آب توی ایران روش بحث داشتن دیگه، مثلا ایراد داره یا فلان. ولی خب مثلا اینی که یه کار ملموسی باشه، یه پروژه‌ای باشه، یعنی او پیپره هم لااقل منجر به یه پروژه مشهود شده باشه، اینا نیست. ما تمام حرفمون اینه با اتاقی. آقای عبدالی من این نکته بگم پایانی؟ بله، من همین میخواستم بگم که نکته پایانی شما رو بشنویم تا من میخوام رو به دوربین بگم. ببین فعال اقتصادی، اتاق خانه شماست، متعلق به شماست. ما در کشور چون احزاب سیاسی قدرتمند نداریم، اتاق حزب اقتصادی کشور، یعنی میتونه خلای احزاب و نداشتن ایده، نداشتن برنامه پر بکنه. لذا این که در انتخابات اتاق بیاد مثلا 10% اعضا شرکت کنن، 15% اعضا شرکت کنن، نتیجه همین خواهد شد. اگر واقعا اعتقاد به ارتقا جایگاه بخش خصوصی داریم
و به دنبال این است این اتاقی داشته باشین که هم به اقتصاد ملی کمک کنه، هم به از منافع بخش خصوصی دفاع کنه. راهش این است که حضور فعالی در انتخابات داشته، نه تنها بیان رأی بدین بلکه افراد توانمندی که در بخش خصوصی هستن، چه در بخش صنعت، چه در بخش معدن، چه در بخش بازرگانی، اینا بیان، چه در بخش خدمات، اینا بیان حضور پیدا کنن. اتاق متاسفانه سالها از خیلی از افراد بزرگ، شرکت‌های بزرگ، افراد صاحب نام خالی شده و این اتاق لطمه میزنه. میخوام خواهش کنم که حال اسفند ما بالاخره نزدیک انتخابات داریم، همه گرفتاریم، همه بالاخره به نوعی هزاران گرفتاری داریم، ولی قبول کنیم که اینجا میتونه مؤثر باشه، میتونه تأثیر بذاره اقتصاد کشور با توجه به جایگاهی که در حاکمیت داره. اگر ما نمایندگانی رو داشته باشیم که این نمایندگان اهلیت داشته باشن و بتونن حضور قابل قبولی در این مجامع حاکمیتی داشته باشن، قطعا اتاق میتونه مؤثر باشه و وضعیت کشور از این وضعیتی که هست ایشالله خارج بشه و ما بتونیم اتاقی رو با حد اکثر اعضا و با استفاده از ظرفیت همه تشکل‌ها، اتاقای مشترک، اعضا اتاقای شهرستان‌ها ایشالله داشته باشیم و کمک هم کنیم که ایشالله سال آینده اتاق اون قانون دائمی اتاق تصویب بشه و یه دستور کار مشخصی ایشالله اتاق داشته باشیم. متشکرم. ایشالله. من از هر دو بزرگوارش تشکر میکنم، خیلی زحمت کشیدید، تشریف آوردید و با شما هم خداحافظی میکنم با مخاطبان. ما شما متشکرم که بالاخره فرصت فراهم کردید. سلامت باشید. ان شاء الله که موفق باشید خودتون و همکارانتون. زحمت کشیدید. سلامت باشید. متشکرم.